سلام میکنم به شما دوستای عزیز. من احسان عبداللهی هستم. به کانال میکرولرن خوش اومدید. ویدیوی اول از دوره جنگو رو میخوام براتون رکورد بکنم. توی این ویدیو قراره بهتون توضیح بدم که جنگو چیه، باهاش چه کارایی میشه کرد، شما در چه صورتی میتونه یادش بگیرید و چه پیش نیازهایی براش لازم دارید. ممکنه قبلا شنیده باشید که جنگو یک وب فریمورک پایتون هستش. در واقع با استفاده از جنگو و با استفاده از زبان پایتون شما میتونید یک وبسایت یا یک وب اپلیکیشن بسازید. بذارید راجع به وب اپلیکیشن و وبسایت یه توضیح بهتون بدم. وبسایت اون چیزیه که داره محتوا رو یک طرفه به شما ارائه میده، مثل خیلی از سایت‌های خبری، آموزشی و غیره. اما وب اپلیکیشن اون چیزی که شما میرید اونجا و خیلی کارها رو میکنید. مثلا اغلب شبکه‌های اجتماعی یک وب اپلیکیشن هستن، شما میرید اونجا عکس، ویدیو یا محتوای خودتون رو آپلود میکنید. یا مثلا اگه دارید از فتوشاپ آنلاین استفاده میکنید، یک وب اپلیکیشنه. همینطور خیلی از اپلیکیشن هایی که الان بر بستر هوش مصنوعی داره ارائه میشه و شما میرید اونجا و بهتون پاسخی میده، وب اپلیکیشن هستن. پس هر آنچه که قبلا روی دسکتاپ ها یا موبایل های ما نصب میشد ولی الان برای انجام دادنشون میریم داخل یه سایت و کارمون راه میفته، میشه وب اپلیکیشن. پس جنگو به شما کمک میکنه وبسایت یا وب اپلیکیشن بسازید. از معماری MVC یا مدل ویو کنترلر استفاده میکنه. حالا وقتی جلو برید میبینید که اون قسمتی که وظیفه نمایش اطلاعات رو داره یک لایه میشه و اون قسمتی که لاجیک یا منطق بیزنس شما رو داره در واقع پوشش میده یک لایه جداگونه میشه که این لایه ها با همدیگه مرتبطن ولی در کار همدیگه هیچ مزاحمتی ایجاد نمیکنن. علاوه بر اون جنگو یک محیط فوق‌العاده انعطاف پذیر داره تا هر ایده‌ای که شما دوست دارید رو خیلی سریع درش پیاده سازی بکنید. این محیطش به سرعت قابلیت توسعه رو به شما میده و همینطور ریوزابیلیتی یا استفاده مجدد. در واقع شما وقتی ماژول‌های مختلفی رو توش پیاده سازی میکنید به راحتی میتونید جاهای دیگه هم ازش استفاده کنید. امکانات ویژه داخلی درش در واقع طراحی شده، مثل URL روتینگ یا مسیریابی URL. خیلی راحت میتونه به شما بگه که این URL یا آدرسی که وارد شد از طریق کدوم قسمت وب فریمورک باید پاسخ داده بشه. مدیریت فوق‌العاده عالی دیتابیس رو به شما میده و یوزر اتنتیکیشن یا تایید هویت بسیار عالی کاربر رو در اختیارتون قرار میده بدون اینکه شما مجبور بشید از پایه کد نویسی بکنید. علاوه بر اون یک پرینسیپل یا اصلی توش وجود داره به اسم DRY که توی برنامه نویسی وجود داره، یا DRY Don't Repeat Yourself، خودتو تکرار نکن. یعنی چی؟ یعنی یک کدی رو وقتی یک بار ساختی بتونی 1000 جا ازش استفاده بکنی، نه اینکه نیاز باشه این کد رو مدام تکرار بکنی جاهای مختلف. DRY پرینسیپل یا اصلی هستش که توی جنگو وجود داره و شما رو از اون کابوس‌های برنامه نویسی خسته کننده راحت میکنه. دیتابیس های زیادی رو به صورت پیش‌فرض ساپورت میکنه، مثل Postgres، MySQL و SQLite که به صورت پیش‌فرض روش وجود داره و اغلب برای کارهای دمو ازش استفاده میکنیم. یه نکته خیلی مهمی که باید بهتون بگم، کامیونیتی یا جامعه کاربری فوق‌العاده زیاده جنگو و داکیومنتیشن ها و مطالب و کورس های آموزشی زیادیه که جنگو داره. این باعث میشه که شما خیلی راحت بتونید کار بکنید، مشکلاتتون رو برطرف بکنید و همینطور بازار کار خوبی هم براتون وجود داشته باشه. علاوه بر اون جنگو اسکیلبل و امن هستش. برای خیلی از مشکلات امنیتی که توی جنگو وجود داره یا توی فریمورک ها وجود داره، جنگو ابزارهایی داده تا از حملات امنیتی جلوگیری بکنه و خیلی راحت میتونید این اپلیکیشن، این وب فریمورک رو اسکیل بکنید و برای تعداد کاربر بالا یا در واقع ماژول های بالا رشدش بدید تا بتونید هم یک وبسایت ساده و هم یک وبسایت بسیار پیچیده رو باهاش پیاده سازی بکنید. مزایای جنگو رو اگه بخوایم لیست بکنیم و در یک نگاه ببینیمش، قابلیت توسعه سریع، ریوزابیلیتی یا امکان استفاده مجدد از ماژول ها و کد ها، اسکیلبیلیتی یا مقیاس شدن برای ابعاد بزرگ، امنیت بالا، پنل مدیریتی فوق العاده حرفه‌ای و عالی که به صورت آماده در اختیارتون قرار میگیره، امکان استفاده از زبان پایتون
جامعه کاربری بالا، داکیومنتیشن های بسیار زیاد، مسیریابی URL، تمپلیت سیستم برای نمایش اطلاعات در سمت فرانت اند و استفاده از ORM یا Object Relational Mapping برای اینکه شما از شر کار کردن با کوئری ها راحت بشید و خیلی راحت یک سری کلاس های پایتون بنویسید و با دیتابیستون به سادگی و بدون نیاز به دانش کوئری کار بکنید. اما دوره جنگو برای چه کسانی هستش؟ اگه شما یک برنامه نویس تازه کار هستید و میخواید وب دیولپمنت یاد بگیرید که در اون از پایتون استفاده بشه، جنگو یک امکانه خیلی خوب به شما میده و این دوره براتون میتونه مفید باشه. اگه یک توسعه دهنده وب هستید که تجربه کار با زبانها و فریمورک های دیگه ای رو دارید و دوست دارید حالا یک انتقالی به جنگو هم انجام بدید و جنگو رو هم تست بکنید، میتونید از دوره خیلی خوب استفاده بکنید. اگه یک دانشجو یا یک دانش آموز علاقه‌مند به توسعه وب هستید، جنگو و این دوره براتون میتونه یک انتخاب خوب باشه. اگر توسعه دهنده پایتون در حوزه‌های دیگه مثل هوش مصنوعی، اسکریپت نویسی و غیره هستید و حالا دوست دارید یه حوزه جدید رو به مهارت‌هاتون اضافه بکنید، این دوره برای شما مفیده. اما چه پیش نیازهایی لازمه بلد باشید تا بتونید از جنگو به خوبی استفاده بکنید؟ بی برو برگرد باید زبان پایتون رو مسلط باشید. پایتون مقدماتی رو بدونید. این که میگم پایتون مقدماتی نه اینکه صرفاً یک کارهای اولیه بلد باشید توی پایتون بکنید. واقعاً باید سینتکس پایتون رو بشناسید، با دیتا تایپ ها، توابع، کنترل فلو ها، کلاس ها، وراثت و خیلی مطالب درست کار کرده باشید. و اگه بهتون گفتن مثلا یک وراثت رو در پایتون پیاده سازی بکن، نه اینکه صرفاً بدونید چیه، واقعاً بتونید کد بزنید. این مورد اولی که باید بلد باشید توی سطح خوب. HTML و CSS رو در حد آشنایی و اینکه با تگ‌هاش، منطقش، نحوه ارتباطش با هم آشنا باشید و بتونید یک سری کارهای بیسیک رو توش بکنید. لازمه که بلد باشید. کار کردن با دیتابیس ها و SQL رو هم در حد مقدماتی خوبه که بدونید. دانش اولیه از دیتابیس، ریلیشن ها، ارتباط ها، جداول، پرایمری کی، فارن کی دونستنش خیلی به شما کمک میکنه و بدون اون طبیعتا توی دوره به مشکل میخورید. بسیار خب، من یک مقدمه اولیه خدمتتون گفتم و دوره رو براتون معرفی کردم. در ادامه ویدیو یک دمو از نمونه کارها و نمونه وبسایت هایی که میتونیم پیاده سازی بکنیم به شما نشون میدم تا درک بهتری از اون چه که در این دوره دنبالش هستیم به دست بیارید. خب دوستان، این یک دمویی هست از وبسایت یا وب اپلیکیشن هایی که میشه با جنگو ساخت. طبیعتا خیلی ساده است، پیچیدگی های زیادی نداره، ولی همین میتونه به ما ایده بده که اگر ما میتونیم چنین چیزی رو بسازیم، پس طبیعتا مثل تکه های پازل میشه کلی امکانات و ویژگی ها بهش اضافه کرد و هر اون چیزی که توی ذهنمون داریم رو بتونیم با جنگو پیاده سازی بکنیم. همونطور که میبینید من یک فرانت اند اینجا دارم که ارتباط من با این در واقع سایت رو میتونه برقرار بکنه و یک منطق و لاجیکی توسط جنگو اینجا پیاده سازی شده. این یک وب اپلیکیشنی هستش که خیلی ساده به شما این امکان رو میده که یک روزنامه داشته باشید. این میتونه آنلاین باشه، هرچند که الان روی نسخه لوکال هستش. میتونه اینجا واقعا یک آدرس اینترنتی بشه، شما وارد بشید اینجا، به سیستم لاگین بکنید یا ساین اپ یا ثبت نام بکنید توی سیستم و برید مقالاتی که اینجا وجود داره رو ببینید. اگه من الان میخوام وارد بشم و مقالات رو ببینم به من اجازه نمیده. در واقع من اینجا یک سیستم اتنتیکیشن گذاشتم تا احراز هویت بکنم و اگه کاربری توی سایت من ثبت نام کرده بود بتونه مقالات رو ببینه. مثلا چیزی که ما توی اپ شبکه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام داریم، تا شما لاگین نکنید، تا شما ثبت نام نکنید و وارد نشید نمیتونید چیزی رو ببینید. خب من یه دونه نام کاربری اینجا براش میزنم، براش هم پسوردش رو میزنم و لاگین میکنم. به محض اینکه لاگین میکنم خب همه چیز عوض میشه. پست هایی که وجود داره، نویسندش کی بوده، چه تاریخی ارسال شده، کامنتی اگه زیرش وجود داره رو برای من اینجا نشون میده. شما هر پست رو میتونید ادیتش بکنید، دیلیت بکنید یا رید مور بزنید و برید به صفحه اختصاصی اون پست، همونطور که اینجا مشاهده میکنید. میتونید با استفاده از گزینه نیو
یه دونه مقاله بسازید. مثلا من می‌نویسم test article some random text و همینو کپی پیست میکنم چند بار و اگه سیو رو بزنم میبینید که مقاله ساخته شد. و اگه back to all articles رو بزنم و بیام این پایین میبینم که مثلا تست آرتیکل رو اینجا دارم که برای من اضافه کرده. حالا میتونم دیلیتش بکنم، میگه که آیا مطمئنی میخوای حذفش کنی، کانفرم میکنم و اگه بیام پایین میبینید که رفته. یا مثلا اگه بخوام مای تایتل رو دیلیت بکنم به راحتی این امکان برای من وجود داره و الان دیگه نمیبینیمش. حالا میتونم ادیت بکنم. اگه گزینه ادیت رو بزنم میبینید که میاد اینجا و میگه که آیا میخوای چیزی اضافه کنی، میگم که آره، چند تا سام رندوم تکست بهش اضافه کن. آپدیتش میکنم و میبینید که متن اینجا وجود داره. الان اگه بیایم پایین خیلی راحت قابل دسترسه. نام کاربری که حالا احسان هست وارد شده میتونه لاگ اوت بکنه، میتونه چنج پسورد رو بزنه و بره پسوردش رو چنج بکنه. و همینجا شما میبینید که چند تا امکان بسیار مهم که شما به عنوان یک بک اند دیولپر باید اونها رو بلد باشید اینجا پیاده سازی شده. ما عملیات کراد را داریم که توی عملیات کراد چیکار میکنیم؟ میایم کارهایی مثل create یعنی ساختن یک محتوا رو انجام میدیم با استفاده از new. عملیات رید یا خوندن رو انجام میدیم همون جوری که اینجا شما میبینید ما میتونیم محتوا رو ببینیم. عملیات آپدیت کردن رو با استفاده از ادیت داریم، میتونیم محتوای قبلیمون رو ادیت کنیم. و دیلیت. کراد یه عملیات بسیار مهمه که شما باید بلد باشید. حداقل چیزی هستش که یک بک اند دیولپر میدونه در شروع کار هم باید یادش بگیره. ما عملیات کراد رو پیاده سازی میکنیم. همینطور بحث یوزر اتنتیکیشن و یوزر اتوریزیشن اینجا مطرحه، یعنی کاربر احراز هویت بشه، وارد سیستم بشه و خب دسترسی هاش هم محدود بشه، هر کاربری کجا رو بتونه ببینه. این دو تا مورد مهمه که توی این دمو من خواستم به شما نشون بدم که ما با یاد گرفتن مطالب این دوره چه چیزهایی رو میتونیم به دست بیاریم و طبیعتا راجع به خیلی مطالب متنوع تری قراره در دورمون صحبت بکنیم. امیدوارم که این ویدیوی مقدماتی ابهامات شما رو رفع کرده باشه، بدونید که با چه دوره‌ای طرف هستید و قرار وارد چه فضایی بشید. فکر میکنم دیگه تا همینجا کافی باشه این توضیحات. اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک بکنید، شیر بکنید با دوستانتون تا بیشتر دیده بشه و من هم انگیزه بیشتری برای ساخت این محتواها براتون داشته باشم. کانال رو هم یادتون نره که سابسکرایب بکنید و خیلی سریع بیایید سراغ ویدیوی بعدی تا کار کدنویسیمون رو شروع بکنیم. سلام میکنم به شما دوستای عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من احسان عبداللهی هستم، به کانال میکرولرن خوش اومدید. اگه ویدیوی قبلی رو مشاهده کرده باشید ما یاد گرفتیم که جنگو چیه، چه مزیت‌هایی داره، برای چه کسانی میتونه مناسب باشه و چه پیش نیازهایی رو شما باید بلد باشید تا بتونید از جنگو استفاده بکنید. حالا نوبت به اون رسیده تا محیط کدنویسی خودمون رو تنظیم بکنیم که ما از ویژوال استودیو کد استفاده میکنیم و یک محیط مجازی هم درون اون درست بکنیم. اگه شما بخواید از محیطی غیر از ویژوال استودیو کد استفاده بکنید هیچ اشکالی نداره، ولی خب باید تنظیماتش رو خودتون بتونید به خوبی انجام بدید. اگر میخواید از ویژوال استودیو کد استفاده بکنید مطمئن بشید که ورژن مناسب که طبیعتاً آخرین ورژن هست رو نصب دارید روی سیستمتون و چند تا دونه از اکستنشن هایی رو که بهتون اینجا میگم حتما نصب بکنید. اکستنشن اولی که شما نیاز دارید اکستنشن جینجا هستش. ما داخل جنگو یک تمپلیت لنگویج داریم که برای هندل کردن فرانت اند ازش استفاده میکنیم. اینکه چی هست و به چه ترتیبی عمل میکنه موضوع بحث الانمون نیست، در آینده راجبش حرف زده میشه. برای اینکه بتونید این تمپلیت لنگویج رو خیلی خوب و هایلایت شده نشون بدید باید جینجا رو نصب بکنید. این اولین اکستنشنی هستش که نیاز دارید. خیلی راحت تو این گزینه سرچ اسمش رو تایپ میکنید، اینجا براتون میاره و گزینه اینستال رو میزنید. الان که برای من نصب شده من میتونم آن اینستال یا دیسیبل رو غیر فعالش بکنم که طبیعتا باید توی حالت فعال باشه. مورد بعدی اکستنشن پایتون هست که بی برو برگرد باید نصب داشته باشید، چون که جنگو مبتنی بر پایتونه و نیاز به استفاده از پایتون دارید.
همینطور SQLite Viewer را هم باید نصب کنید. ببینید ما توی این لول وقتی با جنگو کار میکنیم سراغ دیتابیس های پیشرفته نمیریم. میریم از دیتابیس در واقع دیفالت یا پیشفرض خود جنگو استفاده میکنیم که SQLite 3 هستش. الان جوابگوی نیاز ما هست و اون هدف آموزشی رو که دنبالش هستیم ما میتونیم بهش برسیم. وقتی شما از SQLite 3 استفاده میکنید نیاز دارید تا به صورت ویژوال همونطور که توی این ویدیو این پایین میبینید تیبل ها ارتباطشون با همدیگه رو بتونید ببینید، بفهمید توی تیبل ها چه محتوایی وجود داره. این درک عمیق‌تری از دیتابیس به شما میده که به صورت پیش‌فرض این کار امکان پذیر نیست. بنابراین اگه میخواید بتونید دیتابیس رو ببینید و تیبل ها و محتویاتش رو بتونید تشخیص بدید حتما SQLite Viewer رو هم نصبش بکنید. همین 3 تا کافیه و بعد از اینکه اکستنشن ها رو نصب کردید لازمه تا حالا فولدر مخصوص پروژه‌تون رو تعریف بکنید و پروژه رو درونش بسازید. قبل از اینکه من برم سراغ ساختن فولدر مربوط به پروژه و اون جزئیات میخوام راجع به محیط مجازی براتون صحبت کنم. البته من یک ویدیوی قبلا ساختم محیط مجازی رو خیلی کامل و مفصل راجبش حرف زدم. اما برای اینکه میخوایم یک مرور سریع روی محیط مجازی هم بکنیم بریم روی وایت بورد و من یک توضیح براتون بدم. خب وایت بوردی که میخوایم ازش استفاده بکنیم یه وایت بورد فیزیکی نیست و خب یه وایت بورد مجازیه و جواب کار ما رو خیلی خوب میده. اما ببینیم که محیط مجازی یا virtual environment چی هستش. ببینید شما فرض بکنید یه دونه سیستم عامل دارید. من با یه دونه باکس اینجا نشونش میدم. میتونید از ویندوز استفاده بکنید، ممکنه مک مورد استفادهتون باشه یا ورژن های مختلف لینوکس مثل اوبونتو، ورژن های مختلف دبیان و غیره. اگه شما اینجا پایتون رو نصب بکنید یک ورژن مشخصی از اون اینجا نصب میشه. مثلا شما میتونید پایتون ورژن 3.1.0 رو اینجا نصب کرده باشید یا برای مثال از جنگوی ورژن 4.0.0 استفاده کرده باشید. حالا اینجا یک مسئله پیش میاد. فرض بکنید شما بخواید از یک پروژه‌ای استفاده بکنید، یک پروژه‌ای رو پیش ببرید که ورژن متفاوتی از جنگو یا پایتون رو داشته باشه یا اصلا بخواید یک سری ماژول هایی رو استفاده بکنید که به صورت کلی نمیخواید روی سیستم شما وجود داشته باشه چون فقط برای یک پروژه مورد استفاده قرار میگیره. اگه بخواید به روش نرمال، به روش معمول ماژول ها رو نصب بکنید، کتابخونه ها رو استفاده بکنید، سیستمتون رو شلوغ میکنید با یک تعداد زیادی ماژول. اینجا هستش که محیط مجازی میتونه به شما کمک بکنه. شما میتونید یک باکس به صورت کاملا مستقل از اون سیستم عاملتون ایجاد بکنید و یک پروژه‌ای مثلا پروژه شماره 1 رو اینجا تعریف بکنید و ورژن دلخواه خودتون از جنگو رو اینجا نصب کنید. مثلا ورژن 3 رو من میخوام اینجا نصب کنم. حالا با جزئیاتش خیلی کاری ندارم. باز یه فرض دیگه میزنیم. شما یک پروژه دیگه ای رو هم همزمان روی سیستمتون قرار پیش ببرید که پروژه شماره 2. اینجا باید از یک ورژن دیگه ای از جنگو استفاده کنید، مثلا 3.5.1. حالا من دقیقاً چک نکردم که این ورژن اصلا وجود داره یا نه، یک مثال صرفا. اگه محیط مجازی داشته باشید میتونید یک جزیره مستقل بسازید و هر کدوم از این پروژه ها رو تو اون محیط قرار بدید، ماژول های دلخواهتون رو اونجا نصب بکنید و اینها هیچ گونه تداخلی با هم دیگه و همینطور با اون چه که روی سیستم عاملتون به صورت کلی نصبه نداره. هیچ تداخلی ایجاد نمیشه. راحت میتونید هر کدومشون رو فعال کنید، استفاده بکنید و دوباره غیر فعال کنید. پس این خیلی خوبه. امکان خیلی جذابی به ما میده تا ما بتونیم پروژه های مختلف رو همزمان پیش ببریم و اینها با همدیگه تداخل نکنن. نکته بسیار مهمیه. شاید توی روزهای اول وقتی دارید از جنگو استفاده میکنید یا یک سری پروژه های اولیه پایتون رو میبرید جلو، خیلی حس نکنید که این چیز به درد بخوریه. اما یواش یواش که نیازهاتون حرفه‌ای تر و پیشرفته تر میشن، دقیقاً به این حرف میرسید که چقدر خوبه که هر پروژه پایتونی رو که میخواید استفاده بکنید، حالا نه صرفاً جنگو، هر پروژه پایتونی رو که میخواید استفاده بکنید یه محیط مجازی براش تعریف بکنید، اونجا قرارش بدید و ازش استفاده بکنید.
یه نکته خیلی خوبی هم که توی محیط مجازی هست اینه که شما میتونید هر تعداد ماژولی رو که نصب کردید توی یک فایلی به اسم requirements.txt اکسپورت بکنید یا خروجی بگیرید. حالا این فایل رو میتونید به دوستتون بدید، توی گیت هاب منتشر بکنید یا بعدها خودتون ازش استفاده بکنید توی سیستم دیگه. خیلی راحت میتونید این رو رانش بکنید با دستورایی که بعداً بهتون میگم و هر چی که توش وجود داره نام ماژول ها رو توی یک سیستم دیگه اینستال بکنید. نکته بسیار مهمیه که حتما ازش استفاده میکنیم. پس این کلیتی که راجع به محیط مجازی یا virtual environment باید میدونستیم. بازم تاکید میکنم اگه میخواید خیلی بیشتر و مفصل‌تر راجع بهش صحبت بشه حتما به اون ویدیو که لینکشو بالا گذاشتم سر بزنید. اما برگردیم سراغ محیط کدنویسیمون و ببینیم که چجوری محیط مجازی رو راه اندازی بکنیم. بسیار خوب، من میام داخل ویژوال استودیو کد که طبیعتا من توی لینوکس دارم کار میکنم و اگه شما توی ویندوز کار میکنید همینه، با یک سری تفاوت‌های جزئی که بهش اشاره میکنم. ابتدا اوپن فولدر رو از اینجا میزنیم یا میتونیم بیایم سراغ فایل و اوپن فولدر رو کلیک بکنیم. من به دسکتاپ میرم. من یه دونه فولدری اینجا درست کردم به اسم جنگو مینی کورس، همونطور که میبینید. میام اینجا یه دونه فایل ایجاد میکنم به اسم فایل شماره 1 و میخوام فعلا چیزهایی رو که میسازم داخلش قرار بدم. اوکی؟ و اوپنش میکنم. بسیار خوب. الان اون فایلی که من میخوام در واقع توش جنگو، محیط مجازی و همه پروژه‌ام رو بیارم بالا باز شد. کافیه این پایین شما کلیک بکنید و ترمینال رو انتخاب بکنید. توی لینوکس به این صورت نشون میده. اگه شما داخل ویندوز باشید اینجا میبینید که مثلا نام درایو سی و غیره رو براتون نوشته و اومده تا دقیقاً آدرس پوشه شما ادامه پیدا کرد. برای اینکه من محیط مجازی رو نصب کنم کافیه بنویسم پایتون 3 موس رو حرکتش بدم داش فاصله داش ام دستور vn رو می نویسم. این دستور رو مراقب باشید که اشتباه نزنید چون کمک میکنه محیط مجازی رو بسازید. بعد میام نام محیط مجازی رو تعریف میکنم. ابتدای نقطه براش میذارم تا بگم این فایل قراره هیدن تعریف بشه و هر اسمی دوست داشتم میذارم. مثلا میتونم اسم خودم رو بنویسم، شما میتونید اسم خودتون رو بنویسید، هر چیزی دوست داشتید. ولی معمولا چیزای شبیه virtual env vn یا چیزایی که خیلی سریع به ذهن طرف برسونه که این محیط مجازی اینجا تعریف شده بهتره و در واقع استاندارد تره. من اگه اینتر بکنم ببینید که چه اتفاقی اینجا میفته. حواستون باشه. خب محیط مجازی من اینجا ساخته شده. این در واقع همون جزیره مستقلی هستش که من ازش صحبت کردم. به محتویاتش کاری نداشته باشید، چیزی رو حذف نکنید و دستکاری توش انجام ندید. بدونید که اینجا خصوصا توی فایل لیب و لیب 64 میاد هر پکیجی رو که نصب میکنید براتون قرار میده و خیلی اینجا شلوغ میشه. در کل خیلی سراغش نرید، خصوصا وقتی که توی سطح‌های ابتدایی هستید. بعدها میتونید برید فایل‌های مختلفش رو بخونید ولی فعلا نیازی نداره. من اینو میبندمش. اما محیط مجازی رو که ساختم باید بتونم اکتیویتش بکنم. قبل از اینکه راجع به اکتیویت کردنش حرف بزنم بگم که اگه شما توی ویندوز هستید نیاز نیستش که بنویسید پایتون 3-m. یه سری بزنیم به گوگل کروم. من گوگل کردم داخل خود سایت python.org، میتونید خودتون هم گوگل بکنید. اگه توی ویندوز هستید فقط کافیه بنویسید پای فاصله داش ام وی ان و اون نامی رو که دوست دارید، حالا با نقطه یا بدون نقطه، میتونید به این صورت قرار بدید. این برای لینوکس و مک او اس هستش و برای ویندوز دستورش به این ترتیب هست. خب برگردیم به وی اس کد. اوکی، الان محیطمون آماده است. ما باید این محیط رو فعالش بکنیم. الان فعال نیست چون پشت این در واقع مسیری که مربوط به دایرکتوری ما هست نام محیط رو ننوشته. من اگه بنویسم توی لینوکس بنویسم source نقطه vn که نام پوشه رو داره بهش اشاره میکنه /bin /activate و بیام این بالا سر بزنم میبینید vn bin و activate دقیقا داره به این فایل اشاره میکنه و اینتر کنم
میبینید که الان محیط اکتیو شده. از کجا فهمیدم اکتیو شده؟ این VNV که اینجا وجود داره. حالا اگه شما توی ویندوز هستید دیگه نیاز نیستش که بنویسید سورس، این سورس رو حذفش میکنید. اگه توی ویندوز هستید کافیه VNV رو بنویسید /scripts/activate. میتونید خودتون هم گوگلش بکنید که توی ویندوز چجوری VNV رو فعالش بکنید. خیلی راحت اینجوری در دسترستون قرار میگیره و فعال میشه. بسیار خوب، پس تا اینجا محیط مجازی فعال شد. چجوری میتونیم غیر فعالش بکنیم؟ خیلی ساده، مینویسم deactivate و میبینیم که از حالت فعال در اومد و دیگه چیزی اینجا نیست. مراقب باشید هر پروژه پایتون، هر پروژه جنگو که میخواید کار بکنید حتما تاکید میکنم باید فعال باشه تا این VNV رو شما اینجا ببینید. اگه فعال نباشه هر چیزی نصب میکنید به صورت کلی داره روی سیستمتون نصب میشه. اگه فعال باشه هر چی که نصب میکنید اینجا داخل این محیط مجازی قرار میگیره و همون جزیره مستقلی که چند بار بهش تاکید کردم در اختیارتون هست. خب ما تا اینجا چیکار کردیم؟ ویژوال استودیو کد رو ستاپ کردیم، اکستنشن هاش رو قرار دادیم، همینطور محیط مجازی رو یه توضیح اجمالی راجبش دادیم، محیط مجازیمون رو فعال کردیم، در واقع محیط مجازیمون رو اول ساختیم و بعد هم فعالش کردیم. حالا نوبت به اینه که بیایم اولین پروژه جنگو رو اینجا راه اندازی بکنیم و شروع بکنیم به توسعه دادن و پیش بردنش که میشه موضوع ویدیوی بعدیمون. اول مطمئن بشید که اونچه که توی این ویدیو گفته شده رو یاد گرفتید، چند بار اجرا بکنید تا توی ذهنتون جا بیفته و بعد بیایید سراغ ویدیوی بعدی. سلام دوستان، من احسان عبداللهی هستم. به کانال میکرولرن خوش اومدید. خب داشتیم ویدیوهای جنگو رو جلو می‌بردیم. توی 2 تا ویدیوی اول از این صحبت کردیم که جنگو چیه، چه ویژگی‌هایی داره و به درد چه کسایی میخوره که یادش بگیرن، و بعد گفتیم که اگر بخوایم یه پروژه جنگو بسازیم چجوری یه محیط مجازی براش درست بکنیم تا از سایر پروژه‌هایی که روی سیستممون هست مجزا بشه. میتونید به اونها سر بزنید تا با جزئیات آشنا بشید. اما الان قرار اولین پروژه جنگو رو با هم بسازیم. قبل از اینکه بریم سراغ ریزه‌کاری ها و کدنویسی ها، یه سری حرفایی میخوام بزنم که خیلی میتونه کمکتون بکنه، پس پیشنهاد میکنم که با من همراه باشید. ببینید اغلب دوره‌های آموزشی، اغلب کتاب‌ها و مواردی که وجود داره وقتی میخواد به شما جنگو رو یاد بده میره سراغ کدها و خیلی سریع کدها رو پیش میبره. تا اینجا خیلی خوبه. شما هم شروع میکنید به نوعی کپی پیست کردن از روی کدها و هر اونچه که وجود داره رو مینویسید، نتیجه میگیرید و خیلی خوشحال میشید. بسیار خوب، تا اینجا مشکلی نیست. اما مشکل از جایی شروع میشه که شما میخواید حالا کدها رو خودتون بنویسید، یا بدتر میخواید یه سری کارهای جدیدی بکنید که توی آموزش هاتون نبوده. وقتی میخواید یه همچین کاری رو انجام بدید یه خورده سردرگم میشید، نمیدونید از کجا شروع بکنید، اصلا نمیدونید توی بعضی از مواقع چه چیزی باید سرچ بکنید تا جوابتون رو به دست بیارید. میدونید علتش چیه؟ علت اینه که شما توی اون آموزش ها با فلسفه و اون بکبون کار خیلی خوب آشنا نشدید و صرفاً یک سری کدهایی نوشتید که یه کارهایی رو براتون بکنه. من تلاش میکنم در طی این دوره قبل از اینکه کد نویسی بکنم یه مقدار راجع به فلسفه کار باهاتون صحبت بکنم تا درک عمیق‌تری به دست بیارید و بهتر بتونید پروژه ها رو پیش ببرید. خیلی خوشحال میشم که اگه نکته‌ای وجود داره و به ذهنتون میرسه حتما توی کامنت ها به هم بگید تا در طی دوره و در ویدیوهای بعدی ازشون استفاده بکنم و دوره خیلی بهتری مطابق با نیاز شما بسازم. اما نکته‌ای که راجع به یک پروژه جنگو باید بهش دقت بکنیم. ببینید فرض بکنید شما یه دونه مرورگر دارید به این ترتیب و این بالا یه دونه نوار آدرس وجود داره که شما URL تون رو اینجا تایپ میکنید، مثلا google.com microlearn.ir یا هر اسم دیگه. اتفاقی که میفته یک ریکوست یا درخواست از سمت شما ارسال میشه تا برسه به سروری که وبسایت شما اونجا میزبانی میشه. حالا اگه شما روی سرورتون جنگو داشته باشید و جنگو مسئول دریافت این ریکوست ها باشه، اون آدرس URLی رو که فرستاده شده همراه با درخواست جنگو میگیره، تحلیل میکنه، متوجه میشه که شما چه چیزی رو میخواید،
میفرسته به یک بخشی که ما براش کد نویسی کردیم، پاسخ مناسب را تولید میکنه و این ریسپانس برای شما برمیگرده. به خاطر همینه که وقتی اسم یک سایتی را تایپ میکنید میبینید که مثلا ساید بار، یه دونه ویدیو که اون بالا هست و یک سری نوشته اینجا بهتون نشون میده. در واقع این پاسخ شماست. حالا شما مثلا میتونید یه دونه فرم بفرستید. دیدید که مثلا میرید توی قسمت پشتیبانی یه وبسایت و اونجا یه فرمی وجود داره، اطلاعات رو پر میکنید، درخواستتون رو مینویسید و یه دکمه معمولا وجود داره به اسم سابمیت. توی سایت های انگلیسی یا توی فارسی ها مثلا ارسال یا ارسال فرم. در واقع شما یک درخواستی رو میفرستید. وقتی که این درخواست رسید چه پاسخی به شما میاد؟ مثلا از تماس شما متشکریم، به زودی باهاتون تماس گرفته میشه، یا از این جور پاسخ ها. حالا شما میتونید اینو باز هم تعمیم بدید و ببینید که هر کاری که با یک وبسایت میکنید یک درخواسته و یک پاسخ. پس جنگو کاری که انجام میده اینه که به درخواست های ما پاسخ میده. حالا ما باید ببینیم که هر بخش از جنگو چه جوری درخواست رو تحلیل میکنه و کدوم بخش از جنگو هستش که قراره به ما یک ریسپانس یا یک پاسخ مناسبی رو بده که در طی دوره باهاش آشنا میشیم. فعلا این اولین نکته از فلسفه کار که شما باید بدونید. حالا بریم داخل محیط VS Code و شروع بکنیم اولین پروژمون رو بسازیم. بسیار خوب، این جاییه که جلسه قبل ویدیو رو تموم کردیم. ما اومدیم یک پوشه ساختیم به اسم پوشه شماره 1 و داخلش هم یه دونه محیط مجازی با نام VEnv ایجاد کردیم. برای اطلاعات بیشتر حتما به اون ویدیو سر بزنید تا با جزئیاتش آشنا بشید. حالا لازمه که من اینجا بیام محیطم رو فعال بکنم و پروژه جنگو رو درش اجرا بکنم. قبل از اینکه برم سراغ فعال کردن محیط و راه اندازی اولین پروژه جنگو، لازمه تا گیت رو فعال بکنم. برای اینکه بدونید گیت چیه، ما توی توسعه پروژه هامون از ورژن کنترل یا کنترل کننده ورژن یا کنترل کننده نسخه استفاده میکنیم. به چه دردی میخوره؟ فایدهش اینه که وقتی شما یک پروژه ای رو شروع میکنید، توسعه میدید و پله پله جلو میبرید، میتونید مراحل مختلفی رو که جلو رفتید از طریق این نرم افزار ورژن کنترل ثبت و ذخیره بکنید. و اگه مثلا 10 روز، 20 روز، 30 روز از یک پروژه جلو رفتید و به نقطه‌ای رسیدید که حس کردید باید به ورژن 5 روز قبل برگردید و توی این 5 روز کارهای اشتباهی انجام دادید، سردرگم نمیشید که چطوری من این کارو بکنم. خیلی راحت میتونید به ورژنی که از قبل ساختید برگردید. البته کاربردهای خیلی گسترده تری داره و این ویدیو هم جای توضیح دادن گیت و انواع اقسام ورژن کنترل ها نیست. شاید حالا در آینده من ویدیویی براش ضبط بکنم. اما چطوری ما ورژن کنترل رو فعال میکنیم؟ کافیه گیت روی سیستممون نصب باشه. برای اینکه مطمئن بشیم مینویسیم گیت فاصله دش دش ورژن و میبینید که ورژن 2 3 4 1 روی سیستم من نصبه. برای فعال شدنش من مینویسم گیت اینیت و اینتر میکنم. یه سری پیام ها به من نشون میده اینجا و آخرین پیامش میگه که initialized empty git repository in توی آدرس مشخص. میبینید که داخل پوشه 1 یه فولدر ساخته به اسم گیت و اینجا همه چیز وجود داره. من یه سری بزنم به آدرس پروژه، میام توی دسکتاپ جنگو مینی کورس و 1. اگه بازش بکنم میبینید که همون محیط مجازی رو دارم، هم گیت. محیط مجازی جاییه که پروژه‌ام درش قرار میگیره و گیت کاری که میکنه کلاً کنترل میکنه که چه فایل هایی ما اینجا داریم اضافه و کم میکنیم. خب تا همین مرحله کافیه. الان بریم و محیط مجازیمون رو فعالش بکنیم. کافیه من بنویسم source venv bin activate و میبینید که برای من فعال شد. اضافه بکنم که این دستوری که نوشتم توی مک و لینوکس کار میکنه. اگه توی ویندوز هستید دیگه نیاز به سورس ندارید. کافیه venv را بنویسید، بعدش اسکریپت و بعدش اکتیویت. اینو قبلا توی ویدیوی قبلی توضیح دادم. خیلی خوب. ترمینالمون رو با یک کلیر خلوت بکنیم. الان محیط من آماده شده. فعال گیت رو هم فعال کردم. حالا برم و جنگو رو نصب بکنم. می نویسم پیپ اینستال جنگو.
دقت بکنید اگه محیطتون فعال نشده باشه، یعنی این VN این پشت نشون داده نشه، جنگویی که شما نصب میکنید به صورت کلی روی سیستم نصب میشه و این چیزیه که ما نمیخوایمش. ما میخوایم داخل این محیط مجازی نصب بشه. حالا یه دونه تیلدا مساوی میذارم و 4 0 0، یعنی میگم این ورژن رو برام نصب کن. میتونستم کلا از تیلدا به بعد رو ننویسم و به صورت اتوماتیک میومد آخرین ورژن جنگو رو برام نصب میکرد. حالا اینتر میزنم، صبر میکنیم تا فرایند دانلود کردن و نصب جنگو تکمیل بشه. وقتی successfully installed رو این پایین میبینید یعنی جنگو به صورت کامل برای شما نصب شده. حالا چی کار میکنم؟ من یه خورده اینو مینیمایز بکنم. الان که جنگو رو ایجاد کردم و در واقع نصبش کردم، لازم پروژه جنگو رو هم اینجا ایجاد بکنم، چون فعلا جنگو نصب شده، من باهاش پروژه‌ای نساختم. چی کار میکنم؟ مینویسم جنگو داش ادمین فاصله استارت پراجکت و اینجا نام پروژه رو مینویسم. مثلا میخوام نام پروژه باشه مسیج. اگه اینتر بزنم چی میشه؟ به سمت چپ نگاه بکنید. دوباره ماکسیمایزش میکنم. همونطور که میبینید یه فولدر مسیج اینجا برا من ساخته. من بازش میکنم، میبینم دوباره یه فولدر مسیج هست و یه فایل .py که پایتونی هست به اسم manage. مسیج رو اگه باز بکنم، حالا میبینید که اینجا یه سری فایل های پایتون برای من ایجاد کرد. خب اینا چیه؟ ببینید شما هر پروژه‌ای که میسازید یه سری تنظیمات نیاز داره تا بلوک های مختلف بتونه روش سوار بشه. تنظیمات هر پروژه جنگو اینجا برای شما ایجاد میشه، یعنی وقتی استارت پروژکت رو میزنید این تنظیمات براتون میاد. حالا این کاری که ما کردیم یه ایراد داره. ببینید فولدر مسیج 2 بار تکرار شده پشت سر هم و این دیفالت جنگوه. ما نمیخوایم که این اتفاق بیفته. نکته مهم اینه که چون این فولدر تنظیمات هست، بهتر اسم پروژمون رو بهش اختصاص ندیم. پس چی کار بکنیم؟ بهترین کار اینه که فولدر شماره 1 رو که این بالا وجود داره، من اسم پروژه مثلا مسیج رو بهش اختصاص بدم و بعد بیام این پوشه‌ای که تنظیمات پروژه درش میخواد قرار بگیره رو یک نام بهتری بهش اختصاص بدم، مثلا کانفیگ یا هر نامی که خودتون دوست دارید که تداعی کننده ی تنظیمات باشه. بنابراین من این پوشه را دیلیت میکنم و الان جنگو هنوز روی سیستمم هست، در واقع روی محیط مجازیم هست، پاکش نکردم، صرفا پروژه رو پاک کردم. چی کار میکنم؟ مینویسم جنگو ادمین استارت پراجکت، اینجا به جای اینکه بنویسم مسیج مینویسم کانفیگ، یه فاصله میدم و نقطه. این نقطه ای که میذارم باعث میشه اون دوتا پوشه تو در تو رو ایجاد نکنه. حالا که اینتر میزنم الان بهتر شد. فایل کانفیگ رو برام ایجاد کرد. میبینید که آیکون بهتری هم براش توی VS Code در نظر گرفته، اون چرخ دنده نشون دهنده تنظیماته و اگه بازش بکنم خیلی قشنگ فایل ها وجود داره و دیگه اون تکرار فولدرهای تو در تو رو نداریم. پس این نکته اول که من پروژه جنگوی خودم رو ایجاد کرد. حالا من این پروژه رو ساختم، میخوام ببینم که خروجیش چیه، آیا کار میکنه یا نه. من یه دستوری دارم به اسم پایتون فاصله manage.py که دقیقاً به این فایل manage.py اینجا اشاره میکنه و اگه یه فاصله دیگه بدم و بنویسم run server و اینتر بزنم، اون سرور درونی جنگو باعث میشه تا وبسایتی که میخوایم ایجاد بکنیم روی یک سرور لوکال یا محلی اجرا بشه. یعنی دیگه من نیاز ندارم که برای تست کردن و توسعه های اولیه برم یه سرور بخرم، یه دامنه بهش اختصاص بدم و این همه کارهای پیچیده بکنم. الان من اینتر میکنم، یه پیام اینجا به من نشون میده، پیام قرمز که میگه دیتابیس خودت را هنوز نساختی، عملیات مایگریشن انجام نشده. اوکی، من فعلا باهاش کاری ندارم، نادیده میگیرمش. ببینید دیتابیس من رو اینجا ساخته db.sqlite3 ولی توش هیچی نیست. در واقع این پیام میگه که باید این دیتابیس رو بسازی. الان که کارهای اولیه رو انجام میدیم فعلا باهاش کاری ندارم. خب اینجا به من میگه که starting development server at http 127.0.0.1
2.8000 یعنی میگی که روی این پورت محلی پورت 8000 وبسایت تو فعال هست و میتونی مشاهدهش بکنی. کافیه من دکمه کنترل رو بگیرم و علامت موس عوض میشه و حالا اینتر کنم. خب چه اتفاقی میفته؟ خیلی عالیه. اولین پروژه جنگوی ما فعال شد و داره کار میکنه. یعنی با استفاده از این آدرس چنین صفحه‌ای رو داره به صورت پیش‌فرض به ما نشون میده که مربوط به خود جنگو است. ما کار خیلی پیچیده‌ای نکردیم، 4 تا دستور زدیم، جنگو اومد بالا و الان وبسایتمون فعاله. میگه از جنگوی 4 استفاده میکنی، لوگوش رو نشون میده. میگه در حالت دیباگ هستی، یعنی در حالت توسعه داری کار میکنی و الان وبسایت تو توی مرحله نمایش به کاربر نیست. این پایینم یه سری لینک گذاشته به آموزش‌های خود جنگو و کامیونیتی جنگو که حتما توصیه میکنم بهشون سر بزنید و ببینید اونجاها چه خبره. بسیار خوب. حالا من میخوام یه کاری بکنم، بگم که اگه این آدرس رو زدم به جای این صفحه ساده جنگو یه چیز پیشرفته تر، یه چیز جذاب تری رو بیاد به من نشون بده. چی کار میکنم؟ برمیگردم به محیط کدنویسی خودم، صفحه رو یه خورده کوچولو بکنیم، میایم فایل های اینجا رو یه بررسی بکنیم. ما 2 تا فایل داریم که خیلی مهمه برامون. یکی فایل settings.py که اینجا میبینیدش، یکی هم فایل urls.py که این فایل رو هم اینجا میبینید. توی فایل ستینگ تمام تنظیماتی که مربوط به پروژه ما وجود داره اعمال میشه. ما در واقع در طی دوره که جلو میریم کلی با این فایل ستینگز کار میکنیم، خیلی چیزا بهش اضافه یا کم میکنیم تا مطابق نیاز خودمون سایتمون رو تنظیم بکنه. توی فایل urls هم کاری که در واقع انجام میشه مسیریابی URL، یعنی توی اون نوار بالایی، نوار آدرس مرورگرمون، هر چیزی که تایپ میکنیم بعد این پورت 8000 یعنی اسلش حالا هر چیزی اینجا تایپ بشه میاد داخل فایل urls.py. از اینجا از قسمت URL patterns سنجیده میشه که باید کدوم بخش از کدهای ما بهش پاسخ بده. بسیار خوب. من الان میخوام یه کاری انجام بدم. میام توی URL patterns یه دونه path یا مسیر تعریف میکنم. مسیر رو میذارم خالی باشه. یعنی چی خالی؟ یعنی اون پورت 8000 وقتی نوشته شد دیگه بعدش چیز خاصی نباشه، مثل همون آدرس کلی هر وبسایتی وقتی میزنیم کجا میره؟ میره صفحه هوم دیگه، میره صفحه اصلی اون وبسایت. پس اینو خالی میذارم، میگم اگه بعد 8000 هیچی نبود بیا و یک چیزی، یک پیامی به من نمایش بده. حالا چطوری من میتونم یک پیامی به کاربر نمایش بدم؟ میخوام یک روشی رو اینجا بهتون بگم که به ساده ترین سبک این کار رو برامون انجام بده. چی کار باید بکنیم؟ باید اولا بریم یک ایمپورت انجام بدیم. میگم که from django.http import بکن http response. بسیار خوب. در واقع توی فایل جنگو یا اون پروژه جنگویی که ما داریم یک ماژولی وجود داره به اسم ماژول HTTP و از اون ماژول من میخوام HTTP response رو فراخوانی بکنم که حالا بعدها میتونیم توی سورس کد بریم و دقیقاً پیداش بکنیم. فعلا در همین حد بدونیمش کافیه. میام بعدش یک تابع تعریف میکنم، میگم که def تابع رو اسمشو میذارم message و توی پرانتز بهش یک ورودی میدم request یعنی درخواست. تابع پیام ریکوست یا درخواست رو دریافت میکنه، میگیره و چه چیزی رو ریترن میکنه؟ در ازای ریکوستی که از کاربر اومده، یعنی گفته صفحه هوم رو به من نشون بده، میگم که یک پاسخ HTTP برگردون و محتوای پاسخ HTTP باشه Hello World. یه پیامی که توی همه محیط‌های برنامه نویسی میبینیمش. میبینیم که این پایین به ما یه سری ایرادهایی داره میگیره. چرا این ایراد رو داره به ما میگیره؟ به خاطر اینکه ما باید توی قسمت پسی که نوشتیم تکمیل بکنیم و بگیم که این پس به کجا بره. یعنی وقتی آدرس هوم زده شد چه اتفاقی بیفته. اینجا می نویسیم مسیج و
یک نام هم براش اختصاص میدیم، اسمش رو میذاریم هلو. در واقع من گفتم که آدرس بیس یا آدرس هوم من اسمش باشه هلو و زمانی که این آدرس زده شد تابع یا فانکشن مسیج را فراخوانی بکنه. این ساده ترین کاریه که ما در این مرحله میتونیم انجام بدیم. همونطور که میبینید سرور فعاله و هیچ خطای مشکلی نداره. حالا یه سری میزنیم اینجا و رفرش میکنیم، صفحه رو مجدد ریلود میکنیم تا یک ریکوست یا درخواست بره به سمت جنگو و جنگو پاسخ بده. الان اگه این کارو بکنم میبینیم که هلو ورلد داره نمایش داده میشه. خیلی هیجان انگیزه چون من تونستم اولین تغییرات و اولین شخصی سازی رو روی محیط جنگو انجام بدم. اما برگردیم توی کد. خب این کاری که من انجام دادم توی پله اول خیلی جذابه. ما تونستیم یک پیام دلخواه نشون بدیم. شما اینجا میتونید اسمتون یا هر چیزی رو که علاقه دارید نشون بدید. حتی میتونیم کد HTML استفاده بکنیم. ببینید Hello World رو من برش میدارم و تگ های باز و بسته H1 قرار میدم. حالا سیوش میکنم و برمیگردم این طرف. اگه ریلود بکنیم هلو ورلد رو بزرگتر داره بهمون نشون میده. همینجا بود که میگفتم باید یه خورده HTML بدونید که از اینجور کارها وقتی انجام میدیم براتون سخت و پیچیده نباشه. پس تگ H1 رو هم تونستم برگردونم. این خیلی جذابه، اما یک ایراد بزرگ داره. توی جنگو یکی از چیزایی که خیلی بهش مینازه و جز مزیت‌های خوب جنگوه اینه که لایه بندی داره. یعنی لایه نمایش از لایه لاجیک جدا هستش. یعنی اون قسمتی که منطق و بیزنس را داریم پیاده سازی میکنیم با قسمتی که داره به کاربر چیزی نشون میده، اینها نباید همش داخل یه فایل باشه. حالا شما فرض بکنید من یه وبسایت خیلی بزرگی رو بخوام نشون بدم و همه چیز رو توی این URLs بنویسم، خیلی چیز افتضاحی میشه و اصلا دیگه جنگو نمیتونه ادعا بکنه که من یه فریم ورک قوی هستم، چون همه چیز رو توی یه فایل دارم مینویسم و این خیلی بده. همینجا ویدیو رو نگه میدارم برای اینکه زمانش طولانی نشه. توی ویدیوی بعدی میخوایم جداسازی این لایه ها رو انجام بدیم و شما ببینید که جنگو چقدر زیبا، قشنگ و با ظرافت بهتون کمک میکنه تا دستبندی های خوب داشته باشید و هر لایه مخصوص به کار خاص خودش باشه. پس اون چیزی که دقت باید بکنیم بهش اینه که این تابع از اینجا پاک بشه و این مسیری هم که برای پاسخ دهی به آدرس هوم بود در واقع از بین بره، چون نمیخوایم به این ترتیب عمل بکنیم. این قسمت رو یه بار برای خودتون تمرین بکنید، متوجهش بشید. نکته‌های خیلی مهمی گفته شده، حتما نوت برداری بکنید. وقتی متوجه شدید بیاید ویدیوی بعدی. سلام دوباره به شما دوستای عزیز، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من احسان عبداللهی هستم و به کانال میکرولرن خوش اومدید. خب ادامه ویدیوی قبلی رو بریم جلو. در بحث آموزش جنگو توی ویدیوی قبلی نشون دادیم که چطوری میشه یک پیام رو توی صفحه چاپ کرد، اما با عمدن با یک روش اشتباه من این کار رو انجام دادم تا شما این ویدیویی رو که الان میخوام توضیح بدم بهتر بتونید درک بکنید. ما یه خلاصه‌ای میگیم که ببینیم جریان چی بود. گفتیم که جنگو به این مینازه که نمایش خروجی، لایه نمایش، لایه ویو از لایه لاجیک و منطق جدا شده، اما ما اومدیم همه چیز رو یه جا نوشتیم. یعنی منطق و ویو رو با هم قاطی کردیم یه جا نوشتیم که کار خیلی بدیه. وقتی پروژه بزرگ بشه به شدت برامون دردسر درست میکنه. الان من میخوام این کار رو اصلاح بکنم و به جای اینکه این فایل کانفیگی که من اینجا دارم مسئول نمایش اطلاعات به کاربر باشه، یک اپلیکیشنی بسازم توی جنگو که اون کار رو برای من انجام بده. اپلیکیشن یا اپ ها توی جنگو یک وظیفه اختصاصی دارن. بذارید مثال بزنم. شما فرض بکنید که یه دونه وبسایت داشته باشید به این شکل. این بالا قطعا یه دونه هدر داره، مثلا سمت راستش یه دونه ساید بار داره.
اینجا هم محتوای اصلی وبسایت شما قرار گرفته. اگه این رو مثلا یک بلاگ در نظر بگیریم، حالا توی هوم پیج میتونه چیزای دیگه داشته باشه. من توی قسمت هدر خیلی المانهای زیادی استفاده میکنم که از سایدبار من مجزا میشه، یا مثلا توی مین کانتنتی که اینجا استفاده میکنم از در واقع محتوا یا مواردی استفاده میکنم که با هدر و سایدبارم فرق داره. پس من باید برای هر کدوم از اطلاعاتی که میخوام نمایش بدم در یک قسمت سایتم یک وظیفه جدا تعریف بکنم و هر کدوم از اون وظایف را به یک اپلیکیشن واگذار بکنم. مثلا اگه توی این هدر یک قسمتی دارید که مثلا اینجا عکس یک آدمک رو میاد به این شکل نشون میده و این منوی کاربری شما میشه، قسمتی که منوی کاربری رو پوشش میده میشه یک اپ جداگونه. اگه توی سایدبارتون بخش تبلیغات دارید که تبلیغات اینجا میخواد برای شما نمایش بده، شما باید یک اپ جدا برای تبلیغات داشته باشید که اون وظیفه داشته باشه بیاد در قسمت سایدبار نشون بده. حالا ممکنه توی سایدبار قسمتی داشته باشید که بیاد به شما مثلا پروداکت ها و محصولاتتون رو نشون بده، اونم یه اپ جداگونه میشه. اینکه چه کاری رو به کدوم اپ واگذار کنیم موضوع بحث الانمون نیست، اون میشه بحث ساختن یک پروژه و مطالب مربوطه به خودش. حرفی که میخوام بزنم اینجا اینه که شما هر وظیفه‌ای را که توی جنگو در نظر بگیرید میتونید به یه دونه اپلیکیشن اختصاص بدید که اون وظیفه توسط اون اپ اجرا بشه. حالا ما در پروژه‌ای که الان میخوایم جلو ببریم میخوایم یه دونه در واقع مسیج یا یه دونه پیام روی صفحه چاپ بکنیم. اپی میخوایم داشته باشیم که وظیفه چاپ کردن پیام روی صفحه رو داشته باشه و دیگه من مجبور نباشم داخل این فایل کانفیگ ببرم اینها رو بریزم. خب صفحه رو پاک بکنیم، بریم سراغ ساختن یک اپ جدید. میایم اینجا، حواسمون باشه که محیطمون فعال باشه، محیط مجازیمون. دستور پایتون manage.py start اپ رو می نویسم و بعد نام اپ، نامش رو میذارم مسیج. اگه الان اینتر کنم چه اتفاقی میفته؟ میبینید که اپ مسیج اینجا نمایش داده شد. الان اگه من بازش بکنم میبینید که فایل های پایتون زیادی این داخله: ادمین، اپس، مدلز، تست، ویو. راجب تک تک اینها در طی دوره دوباره صحبت میکنیم، اما الان میخوام راجب 2 تا فایل مهم صحبت بکنم. یه دونه فایل ویوز و یه دونه فایل URLs که الان اینجا وجود نداره و در ادامه من باید ایجادش بکنم. خب زمانی که من یه دونه اپلیکیشن را ایجاد کردم باید چیکار بکنم؟ باید اپلیکیشن ساخته شده رو در پله اول به پروژه جنگو معرفی کنم. گفتیم پروژه جنگو یک فایل بسیار مهم داره به اسم settings. اگه توی فایل settings بیایم میبینیم یه قسمتی داره به اسم install app، اپ های نصب شده. اینها اپ های پیشفرضی هستن که خود جنگو نصب میکنه براتون. هر اپ جدیدی که خودتون به این روش با استفاده از دستوری که توی ترمینال میبینید تولید کردید، میایید اینجا مینویسید لوکال که نشون بدید که این اپ هایی که خودم در واقع اضافه کردم و نام اپ رو داخل یه دونه سینگل کوت مینویسید و یه دونه کاما هم میذارید. الان اتفاقی که افتاد اینه که جنگو اپ من رو دیگه میشناسه، میدونه اپی به اسم مسیج اینجا وجود داره. اگه این کارو نکنید هیچ اطلاعی هم ازش نداره. در گام بعدی من باید چی کار بکنم؟ میریم سراغ مسیریابی URL ها. یعنی باید بگم اگه کاربر چیزی رو توی URL تایپ کرد متناسب با اون مسیریابی بکن و بگو که چجوری بهش پاسخ بدم. من حالا میام اینجا این HTTP ریسپانس رو که از جلسه قبل بود پاکش میکنم، میام از جنگو URLs غیر از پس اینکلود رو هم اضافه میکنم تا بتونم اپ مسیج رو بهش معرفی بکنم. بنابراین اینجا می نویسم path، داخل سینگل کوت می نویسم مسیج اسلش و میگم اینکلود بکن. یعنی اگه بعد اون
آدرس هوم پیجم نوشته شده بود مسیج اسلش، بیا برو سراغ اپ مسیج و فایل URLs. ما درون هر کدوم از اپ هامون هم یه فایل URL داریم. در واقع یه فایل URL اصلی داریم اینجا توی ستینگ کلی که مسیریابی های اولیه از اینجا شروع میشه و هر اپی هم این پایین بسازیم یه دونه URL دیگه داره. پس روتینگمون اینجور انجام میشه که اول میاد تو این URL بالایی چک میکنه و متناسب با اون حالا میره داخل هر کدوم از اپ ها و اونجا دوباره میگرده که زیر دسته های URL کدومه و چجوری باید بهش پاسخ بده. پس من هر اپی رو که ساختم ستینگزشو مشخص میکنم، فعالش میکنم توی ستینگ تا جنگو بشناسدش و توی URL هم مشخص میکنم که اگر چه URLی اومد برو حالا داخل این اپ و دنبال جواب بگرد. بسیار خوب، اینجا رو ما دیگه ببندیم، کاری با کانفیگ نداریم، بیایم داخل اپ مسیج که مشاهده میکنیم. من توی اپ مسیج میتونم بیام یک فایل urls.py اضافه بکنم از این طریق، یا اینکه از خود ترمینال این کار رو بکنم. حال توصیه‌ای که من شخصا بهتون دارم اینه که هر چی توی بک‌اند جلو میرید سعی کنید بیشتر با ترمینال کار کنید. من توی لینوکس تایپ میکنم تاچ برای ایجاد کردن یک فایل جدید، میگم برو داخل دایرکتوری مسیج اسلش فایل urls.py را ایجاد بکن. یه نگاه به سمت چپ بندازید، من ماکسیمایزش بکنم و اینتر میکنم. میبینید که فایل urls.py را اینجا برای من ایجاد کرده. خب میام داخل فایل urls.py. چی شد؟ مسیج دیده شد. از اینجا به بعد دیگه مسیریابی میاد توی urls.py انجام میشه. حالا میام اینجا میگم from Django که سری زدم و خب یه چیز اشتباه تایپ کرد .urls ایمپورت بکن پس مسیرها رو. حالا بعد اینجا یک لیستی تعریف بکنم به اسم URL patterns. این اسم خیلی مهمه، باید یکتا و همین باشه، چیز دیگه ای ننویسید. حتی اگه اشتباه بنویسیدش بهتون ایراد میگیره. میگم یک مسیری اضافه بکن، میگم اون مسیر خالی باشه، یعنی بعد از مسیج دیگه چیزی نباشه. فعلا یه جای خالی فاصله میذاریم و یک نامی بهش اختصاص میدیم، نامش رو میذاریم مسیج و اینجا هم کاما. این چی شد الان؟ در واقع چی دارم میگم؟ میگم اگه مسیج رو دیدی توی اون URLs بالا، بیا توی URLs پایینی، اگر بعد مسیج خالی بود یه چیزی رو اینجا فراخوانی کن، یه تابعی رو صدا بزن و نامش رو هم میذارم مسیج. در واقع این نام مسیج اختصاص داره به همون هوم پیج اسلش مسیج اسلش تمام. این نامشه که حالا بعداً یاد میگیریم چه جوری ازش استفاده کنیم. اما بعد یه چیز اینجا فراخوانی بشه. اگه بخوام به روش غلط جلسه قبلی کار بکنم، میام این بالا یه دونه فانکشن مینویسم و اینجا صداش میکنم، اما این کار غلطیه. کار درست چیزی که الان یاد میگیریم. حالا من میام توی فایل ویوز و اینجا را پاک میکنم و اینجا میام تابعم رو مینویسم، میگم from django.http import بکن http response رو و میام یک تابعی تعریف میکنم به اسم message view. میگم که object request درخواست کاربر دریافت بشه توی ورودی و بهش یه پاسخی برگردون. چه پاسخی؟ HTTP response. حالا اینجا مثلا میگم هی H1 باز و بسته، حالا به جای hello world بنویسیم مثلا this is your message و اینجا میگم H2 میبندمش و تمام. خب من چی کار کردم اینجا؟ اومدم تابعی که مسئول نمایش اطلاعات به کاربره یا در واقع ریکوست و درخواست کاربر رو میگیره و بهش پاسخ میده رو دیگه داخل URLs ننوشتم، بلکه اومدم توی ویو نوشتم. نکته مهم، فایل های ویو در جنگو مسئول پاسخدهی به درخواست های کاربران هستن. یعنی ریکوست کاربران رو فایل های ویو میگیرن بعد از اینکه مسیریابی شدن و بهش یه جواب درست میدن.
الان کاربر یه ریکوست داره. ریکوستش چیه؟ پیام یا صفحه مسیج رو به من نشون بده. پس ریکوست اینجا دریافت میشه، جواب مناسب بهش برگردونده میشه که یک تگ H1. اینجا رو هم اشتباه نوشتم، اصلاحش میکنم. خیلی خوب. حالا من یه ترمینال جدید باز میکنم. این ترمینال باشه برای نوشتن در واقع دستورات و کدها. ترمینال بعدی برای ران کردن سرور. میگم که python manage.py run server اینتر میکنم. ببینیم خب یه ایرادی از من گرفته، حقم داره. میگه که اون پسی که نوشتی توی URLs خالیه، این وسط میخوای چی کار بکنی؟ من میام میگم که from نقطه، یعنی دایرکتوری فعلی، برو داخل دایرکتوری views ایمپورت بکن چه چیزی را؟ message view. این تابع را ایمپورت کردم، توی ویو نوشتم، اینجا ایمپورتش کردم. حالا اینجا چی بهش میگم؟ میگم message view. تمام. حالا اینتر میکنم، میبینید که مشکل حل شد. همچنان اون بحث دیتابیس و ساخته نشدنش رو داریم که قبلا هم دیدیمش. چون فعلا ما دیتابیس کار نداریم، بذارید سر جاش بمونه، اشکالی نداره. این در واقع وارنینگ ها را ببینید، خیلی کمکتون میکنه در آینده. حالا بریم و در واقع ران کنیم و خروجی رو با هم دیگه ببینیم. زد من اینو ببندمش. حالا اینجا کلیک میکنم و پرفکت، عالیه. الان به من یه جواب داد. میتونید بگید چرا دوباره پیج نات فاند اومد؟ چرا ارور 404 اومد؟ قطعا باید بتونید بگید، چون که من اصلا بهش هیچ جا نگفتم اگه آدرس هوم پیج زدم جواب بده. بریم ببینیمش دوباره. URL اصلی هوم پیج دارم؟ نه، میگه ادمین. حالا نمیدونیم چیه، بعدن میفهمیم چیه. مسیج دارم، خالی نیست اینجا. اگه اینجا خالی نباشه یعنی برای هوم پیج چیزی تعریف نکردم. اگه من اینجا رو میومدم خالی میذاشتم حالا قابل قبول بود. الان دیگه برای هوم پیج در واقع پیج نات فاوند یا 404 بر نمی‌گرد، چون اینجا چیزی ننوشتم این اتفاق افتاده. خب بریم اینجا. از من انتظار داره که بنویسم اسلش مسیج و اسلش. حالا اینتر میکنم. عالی. This is your message. الان بهت نشون داد اروری، در واقع پیامی رو که خواستی بهت نشون داد. پس جنگو مسیج را که میبینه از URL اصلی میره توی اپ مسیج. توی اپ مسیج که اومد میاد داخل فایل urls.py، میگه که اوکی دیگه چیزی بعدش نیست. این تابع را که داخل ویوز نوشته برای من فراخوانی کن. تابع ویو چی کار میکنه؟ تابع مسیج ویو چی کار میکنه؟ یه پاسخ HTTP برمیگردونه که محتواش اینه. تمام شد و رفت. That's it. الان ما یاد گرفتیم که فایل های URLs و فایل های ویو چجوری کار میکنن. شما URL روتینگ یا مسیریابی URL و کار کردن با ویو ها رو یاد گرفتید. الان اینجا یه دونه function based view یا ویوی تابع محور، تابع بیست ما اینجا نوشتیم تا به همون جواب بده. بسیار خوب. این ویدیو تا همینجا کافیه. خیلی نکته‌های مهمی توش گفته شد. چندین بار من سعی کردم تاکید کنم، برگردم دوباره بگم تا براتون خوب جا بیفته. خودتون به اندازه‌ای که نیازه ببینید، تکرار رو تمرین کنید، چند بار کد بزنید تا توی ذهنتون هک بشه. توی ویدیوی بعدی میخوایم یکی از ایرادهایی که توی این مدل کد نویسی وجود داره رو رفع بکنیم. ایراد چیه؟ ایراد اینه چرا من باید مجبور باشم کد HTML، متن پیام و یک عالمه چیز به صورت هارد کدد این وسط بنویسم؟ این کار خوبی نیست. این دقیقاً موضوع ویدیوی بعدیمونه که میخوایم یاد بگیریم که اینجا اینطوری کد ننویسیم. سلام دوباره دوستان، من احسان عبداللهی هستم. به کانال میکرولرن خوش اومدید. خب بدون فوت وقت بریم سراغ ادامه دوره جنگو. توی ویدیوی قبلی بهتون چی گفتم؟ گفتم که شما الان دارید پیامی رو روی صفحه نشون میدید که روش پیاده سازیش روش بدیه. یعنی اگر بخواید این پیام را پیچیده ترش بکنید، المانهای بیشتری بهش اضافه بکنید، یهو به خودتون میاید میبینید که فایل ویوتون پر شده از تگ های HTML،
کلی کدی که هر دفعه بخواید عوضشون بکنید باید اینجا بیاید دستکاریش بکنید و کلا یه چیز خیلی بدی شده. پس هر موقع دیدید که دارید کدنویسی انجام میدید که همه چیز با هم قاطی پاتیه، بدونید یه جایی کار میلنگه، چون سالهای ساله که دیگه اینجوری برنامه نویسا کدنویسی نمیکنن. حالا ببینیم چجوری میشه این مشکل رو حلش بکنیم. خب ما داخل اپ مسیجمون هستیم. این نکته رو هم بگم که اگه این ویدیو رو متوجه نمیشید که داریم چی کار میکنیم، باید برگردید ویدیوی قبلی رو ببینید. توی اون ویدیو گفتیم که ما یک اپ مسیج میسازیم که پیامی رو روی صفحه نشون بده. حالا توی فایل ویو میخوایم روش نمایش این در واقع پیام رو تغییر بدیم. من نمیخوام که تگ HTML اینجا باشه. جنگو قطعاً برای این یه راهکار خوب ارائه داده و یکی از مزایای جنگوه اونم سیستم تمپلیتینگشه. یعنی شما میتونید تمپلیت ها که شامل فایل های HTML میشند رو بسازید و اون تمپلیت ها تمام اطلاعات و تمام دیتایی را که شما دوست دارید به کاربر نشون میده. قدرت خیلی زیادی داره و تگ های خیلی خوبی هم توش داره تا ما بتونیم حتی به صورت داینامیک توش کد نویسی بکنیم، صرفاً یک پیام ثابت نباشه، مثلا از دیتابیس یه پیام رو بخونیم و نشون بدیم. که حالا توصیه میکنم هیجان خودتون رو کنترل بکنید، توی ویدیوهای بعدی میریم سراغ همش و همه رو براتون توضیح میدم، اصلا نگرانش نباشید. خب من باید بیام سراغ ترمینال اولم و بگم که خب این فایل تمپلیت من کجا باشه. به صورت پیش فرض جنگو چجوری دنبال فایل های تمپلیت میگرده الان براتون توضیح میدم. گفتیم که فایل های تمپلیت در واقع همون فایل های با پسوند HTML هستن که ساختار و اسکلت سایتمون توی اونها قرار میگیره. جنگو اینطوری دنبال تمپلیت ها میگرده. هر اپی که وجود داره باید داخلش یه دایرکتوری وجود داشته باشه به اسم تمپلیتس، دوباره نام همون اپلیکیشن تکرار شده باشه و اینجا اون فایل های HTML قرار گرفته باشن. این روش پیشفرض جنگو هستش. یعنی اگه شما اینجا یه دونه اپ داشته باشید، 2 تا 3 تا، بعد توی هر کدومشون یه دونه تمپلیت بذارید و داخل اون فایل تمپلیتس یا فولدر تمپلیت یه دونه فولدر دیگه بسازید با نام همون اپ و بعد فایل ها رو بذارید. خب این روشیه تا جنگو مطمئن بشه که هیچ 2 تا فایلی رو به صورت اشتباهی بر نمیداره. یعنی مطمئن باشه که اینها هیچ کدومشون حتی اگه هم نام هستن با هم تداخل نمیکنن. اما این روش باعث سردرگمی ما میشه که توی هر اپ بریم یه تمپلیت بسازیم، دوباره نام اپ رو تکرار کنیم و شلوغش بکنیم. به جای این کار من این روش رو توصیه نمی کنم. میگم که اینو فعلا ببندیمش، بریم یه دونه فایل تمپلیت بسازیم. من میام اینجا می نویسم mkdir چون میخوام یک دایرکتوری جدید بسازم به اسم تمپلیت. کجا؟ دایرکتوری جدید تو مسیر اصلی پروژه ایجادش میکنم و حالا هر چی فایل HTML میخوام بسازم اینجا قرار میدم. اما جنگو نمیشناسه، جنگو متوجه نمیشه، با همون سیستم پیشفرضی که گفتم دنبالش میگرده. پس راهکار چیه؟ بیایم تو فایل settings، اسکرول کنیم بیایم پایین، میبینیم یه لیستی وجود داره با نام templates و داخلش یه دیکشنری هست که کی ولیو هایی داره. یکی از اون کی ها dir هست، این میگه direction. به صورت پیشفرض یه لیست خالیه. یعنی چی؟ یعنی جایی دنبالش نگرد، همون مسیر پیشفرض. اگه اینجا رو عوضش بکنم حالا دنبال مسیری میگرده که بهش میگم. یعنی دیگه تمپلیت رو جایی میره میگرده که من گفتم. چجوری بهش بگم؟ یه رشته براش تعریف میکنم، از متد داخلی یا بیلتین استیار استفاده میکنم. اینجا می نویسم بیس dir یعنی مسیر در واقع اصلی پروژه نقطه متد جوین پس یعنی اضافه کردن مسیر رو کال میکنم و توی پرانتز داخل سینگل کد نام فولدر تمپلیتس رو می نویسم templates. تمام. با همین تنظیمی که من انجام دادم دیگه فایل های HTML رو اینجا پیدا میکنه.
تا اینجا اوکیه. برگردیم توی ویوز. حالا من میخوام این پیامی که اینجا هست اینجا نباشه، بره توی یک فایلی مثلا home.html. چی کار میکنم؟ میام توی خط فرمان میگم که تاچ بکن، یعنی یک فایل برا من بساز در دایرکتوری templates اسلش نامش چی باشه؟ home.html. میتونید به صورت دستی هم اینجا بسازیدش، هر کدوم که دیگه راحتید. میزنم و میبینیم که home.html اومد اینجا. حالا این آدرس رو از اینجا من بر میدارم، یا در واقع این متن رو از اینجا بر میدارم، میام توی home.html فعلا پیستش میکنم. اوکی. حالا باید توی ویو بگم که وقتی درخواستی از کاربر دیدی، برو توی فایل home.html و هر آنچه که اونجا هست رو رندر بکن، تولید بکن و به کاربر برگردون به عنوان یه جواب. پس دیگه من نیاز ندارم که خودم HTTP ریسپانس بسازم، بنابراین این فانکشن رو از اینجا برش میدارم و دیگه نیاز به ایمپورت کردنش هم نیست. اما میگم که from django.shortcuts ایمپورت بکن رندر کاری که انجام میده، ریکوست کاربر رو میگیره، تلفیق میکنه با یک فایل HTML و یک پاسخ میده. پس میگم که ریترن بکن رندر را، که ورودی اول رندر ریکوست کاربره و ورودی دومش که با عنوان آرگومان بهش داده میشه home.html. یه نگاهی بهش بندازیم. این تابع ویو ریکوست رو گرفت دادش به رندر ریکوست رو میگیره، home.html رو هم میگیره، با هم تلفیق میکنه، به عنوان خروجی یک پاسخی برمیگردونه که به ریترن ما داده میشه و اون چیزی میشه که ما میبینیم. الان همه چی آماده است. یه نگاهی هم به سرورمون بندازیم که مشکلی نداره. حالا میریم اینجا یه بار دیگه رفرش میکنیم صفحه را. پرفکت، داره دقیقاً کار میکنه. نتیجه خروجی فرقی نکرد، اما اون چیزی که این پشت نوشته شده عوض شد، یعنی کیفیت کار بالا رفت. حالا من اگه بخوام this is your message را مثلا خب نه این شکلی نه، بخوام 10 بار کپیش بکنم، اگه قرار بود داخل ویوز بنویسیم که خیلی شلوغ میشد و کثیف کاری بود. اگه بخوام 10 بار بنویسم هیچ مشکلی نداره، هرچی دلم بخواد تو این فایل HTML مینویسم. رفرش میکنم، میبینید که بدون مشکل داره نشون میده. پس اینم یکی دیگه از نکته‌های خوبه جنگو. حالا بیایم یه خورده روی خود همین تمپلیت ها صحبت بکنیم و کیفیت خود تمپلیت را بالا ببریم. قطعا هیچ فایل HTML به این صورت نباید باشه. یعنی فایل HTML باید بادی داشته باشه، باید هد داشته باشه و تمام اون استانداردهای HTML توش رعایت بشه. کاری که به صورت پیش‌فرض انجام میدن اینه که یه فایل اصلی HTML میسازن، معمولا اسمش رو میذارن base.html، main.html یا یه چیزی که تداعی کننده فایل اولیه و پایه باشه و توی اون اسکلت کلی رو میزنن. حالا از بخش‌های دیگه وقتی خواستن استفاده بکنن یه ارجاع میدن. بذارید براتون بهتر توضیح بدم. ببینید من یک فایل اصلی مثلا دارم با نام base.html و یه فایل دیگه دارم به اسم home.html. توی فایل base.html خودم چیزی برای نمایش ندارم، ولی اسکلت رو مشخص کردم. میدونم که اینجا قرار هدرم قرار بگیره، اینجا قرار سایدبارم قرار بگیره و کانتنت اصلی هم اینجاست. اما نمیام اون کدها و تگ‌های HTML رو دقیقاً توش بنویسم، بلکه ساختار اصلی صفحه رو میزنم، جایی که قراره اطلاعات مربوط به هدر باشه ارجاع میدم.
جایی که قرار اطلاعات مربوط به سایدبار، مین کانتنت، فوتر و هر چیز دیگه ای باشه ارجاع میدم. حالا وقتی فایل home.html رو میخوام مثلا بسازم، این فایل home.html صرفا قرار یک پیام رو نشون بده. همین. اون پیام مثلا میاد توی این جایگاه میشینه. بنابراین دیگه نیاز نیست من تمام ساختار صفحه رو از نو بسازم، از نو بنویسم و توی home.html بذارم. یه اشاره‌ای میکنم که من دارم از فایل base.html ارث بری میکنم. حالا اطلاعات رو در جایگاهی که گفتم برای من قرار بده. تمام. بذارید اجراش بکنیم تا متوجه بشید. خب home.html را من یه خورده خلوتش بکنم. اینا رو برداریم، فقط یه دونه مسیج بذاریم. بریم توی ترمینال اول یه فایل دیگه میسازم. touch templates /base.html. میبینیم که ساخته شد. وارد base.html میشم. حالا اینجا مینویسم html و اون اسکلت اصلی رو که دیگه نمیخوام جای دیگه تکرارش بکنم اینجا قرار میدم. نکته ای که وجود داره اینه که من باید بیام اینجا از اون تمپلیتینگ لنگویج یا زبان تمپلیتی که جنگو به من داده استفاده بکنم. اینجا نکته ای که گفتم، نصب اکستنشن جینجا به ما کمک میکنه تا این تمپلیت رو بهتر ببینیم. آکولاد رو باز و بسته میکنم، 2 دونه علامت درصد میذارم، میام این وسط مینویسم که بلاک کانتنت، یعنی یک بلوکی برا من درست بکن که درش یک محتوا کانتنت وجود داره و خب باید این بلوک رو ببندم. دوباره به همین شکل مینویسم end block content. خیلی الان من ارجاع دادم، گفتم که اگر میخوای محتوایی قرار بدی از فایل های HTML دیگه، اون محتوا اینجا قرار میگیره. آیا میتونم بلوک های دیگه ای هم بسازم؟ بله، توی موارد پیشرفته تر بلوک های زیادی میسازیم. ما فعلا یه دونه بلوک ساده توی قسمت تگ بادی میخوایم ایجاد کنیم. همین. حالا میام توی فایل home.html، اون بالا باید یه چیزی بهش بگم. باید بهش بگم که تو ارجاع بده به یک فایل دیگه با نام base.html. پس میام دوباره از سیستم تمپلیت استفاده میکنم، از تگ های اون تمپلیت استفاده میکنم، مینویسم extend، داخل سینگل کوت مینویسم base.html و علامت درصد. تمام. این نکته مهمه. الان من ارث بری کردم از فایل base.html، یعنی تمام اینها را دارم. حالا این بلوک کانتنتی که اینجا وجود داره، اگه اینجا نوشته بشه، هر چه که در فایل HTML داخل این بلوک هست میاد اینجا قرار میگیره. حالا میام اینجا دوباره مینویسم بلاک کانتنت، میبندمش، اینو یه ایندنت میدم، میبرمش داخل و اینجا هم end block content. تمام. خب حالا بریم و خروجیمون رو با هم بررسی بکنیم. یه دونه پیام داریم، رفرش میکنم، پرفکت، عالی داره کار میکنه. بازم اون چه که کاربر میبینه همونه، عوض نشد. ولی شما به عنوان یک برنامه نویس حرفه‌ای بک‌اند دارید درست کد نوشتن رو تمرین میکنید. یه مرور بکنیم با هم. ما داخل اپ مسیج بودیم، قرار شد یک پیامی رو به کاربر نشون بدیم. از URL اصلی مسیریابی میشه، میفهمه که مسیج رو باید نشون بده، میاد توی اپ مسیج، میاد داخل فایل urls.py که توی مسیج هست. ببینید از این urls شروع کرد، اومد توی urls مسیج، میفهمه که باید ویوی مسیج ویو رو باز بکنه، یا در واقع تابع مسیج ویو رو باز بکنه که اینجا بهش گفتیم. پس میاد توی فایل ویو. حالا درخواست کاربر را گفتیم، ویو درخواست کاربر رو همیشه میگیره، درخواست کاربر رو میگیره، رندر میکنه.
با فایل home.html که بهش گفتیم از تمپلیت ها پیداش بکن. میاد توی فایل home.html و اینجا میگه که از base.html اون اسکلت سایت را ارث‌بری بکن و درون این بلوک کانتنت بیا این تگ h1 رو برای من قرار بده. تمام. ببینید چقدر قشنگ، چقدر لایه لایه داریم کد می‌نویسیم و این لایه ها از هم تفکیک شده است. این خیلی نکته مهمیه. اگر قرار بود همه اینها رو قاطی پاتی داخل یه فایل بنویسیم یا اصلا نظم و ترتیب خوبی نداشته باشه یا خودمون قرار باشه براش در واقع یه استاندارد دلخواه بسازیم، هم چیز جالبی در نمیاد، همین که از همه مهمتر نگهداری و مینتیننسش سخت میشه. برنامه‌نویسای دیگه هم نمیفهمن ما چی میگیم. اما این استاندارد رو جنگو درست کرده تا ما بتونیم خیلی با کیفیت کد بک اند بنویسیم. حالا شما خیلی چیزها رو یاد گرفتید. الان میتونید هر جور محتوایی که دوست داشتید رو رندر بکنید و توی خروجی به کاربر نشون بدید. حالا دوباره میخوام یک پله ارتقاء سطح کدنویسی براتون ایجاد بکنم که میشه موضوع ویدیوی بعدیمون. همونطور که میبینید داخل ویو من یه دونه تابع تعریف کردم و به تابع گفتم که برو این کارها رو انجام بده. تا اینجا هیچ اشکالی وجود نداره. توی کارهای اولیه، آموزش‌های اولیه ما مشکل خاصی نداریم. اوکی؟ اما شما وقتی یواش یواش شروع میکنید به توسعه کدنویسی، ایده های جدید به ذهنتون میرسه و کارهای پیچیده تری میخواید انجام بدید، متوجه میشید که اگه ویو هاتون رو فانکشن بیسد بنویسید کم کم دردسرا از راه میرسه. یک، مجبور میشید کارهای تکراری و خسته کننده زیاد بکنید. توی این پروژه یه چیزایی نوشتید دوباره توی پروژه باید تکرار بشه، توی این اپ نوشتید توی اون یکی اپ باید تکرار بشه و کم کم خسته میشید از تکرار کارهایی که باید همین جوری انجام بشه. دو، پیچیدگی کار بالا میره و فهم و خوانایی توابع در آینده در پروژه های بزرگتر افت میکنه و اینها اذیتتون میکنه. سه، عوض کردن توابع، ارتقایشون، نگهداریشون و آپدیت کردنشون به خاطر مشکلات قبلی سخت و پیچیده میشه. پس نه اینکه فانکشن بیسد ویو ها بد باشن، برای کارهای ساده اوکی هستن، ولی بهتره که یاد بگیریم به جای اینکه ویو ها رو با استفاده از توابع یا فانکشن ها بنویسیم، با استفاده از کلاس ها بنویسیم. خب اینجا قطعا باید از پایتون کلاس نویسی، ارث‌بری و همه چیزش خوب بلد باشید. اگه بلد نیستید باید اول یاد بگیرید. توی ویدیوی بعدی میریم سراغ این که چجوری میتونیم با استفاده از کلاس ها ویو بنویسیم و حجم کد نویسیمون رو کم بکنیم، کیفیتش رو بالا ببریم و نتیجه بهتری به دست بیاریم. امیدوارم که تا اینجا رو دوست داشته باشید. لایک و کامنت و شیر کردن و سابسکرایب یادتون نره، خیلی به من انرژی میده که این محتوا رو براتون تولید بکنم و ادامه بدم. نظراتتون هم فوق العاده برای من ارزشمنده. هر جایی حس میکنید که باید روی یک بحثی وقت بیشتری، زمان بیشتری گذاشته بشه به من اطلاع بدید تا در طی دوره من ازشون استفاده بکنم. توی ویدیوی بعدی میبینمتون. سلام به دوستای عزیز کانال میکرولرن، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من احسان عبداللهی هستم. بریم سراغ ادامه دوره جنگو. ویدیوی قبل رو اینجا به پایان رسوندیم که رفتیم سراغ ویوها و ازشون ایراد گرفتیم. گفتیم که ویویی که ما نوشتیم ویوی تابع محور یا فانکشن بیسده. اشکالاتش رو مرور میکنیم با هم. وقتی شما فانکشن بیسد میایید ویو مینویسید، برای هر ویو باید یک عالمه کار انجام بدید. نگاه نکنید که اینجا یه ویوی کوچولو داریم. وقتی پروژه بزرگ بشه و اسکیل بشه اینجا شلوغ میشه و خیلی حجم زیادی کد مینویسیم. بنابراین کارهای تکراری شما زیاد میشه. از این اپ به اون اپ باید یک عالمه کد تکراری بنویسید. همون کاری که اینجا باید انجام بشه اون طرف هم باید انجام بشه. از این پروژه به اون پروژه هم داستان همینه. وقتی شما حجم کار تکراری زیادی باید انجام بدید خسته میشید. دنبال یه راهی میگردید تا این همه کار تکراری نکنید. دلتون میخواد
یه مرجعی باشه که اونها رو کال بکنید، یک سری تنظیمات انجام بدید و تمام. ولی فانکشن بیسد ها این مشکل رو دارن و نمیشه اینجوری عمل کرد. وقتی که این مدلی توشون کد مینویسیم پیچیدگی بالا میره، حجم کد زیاد میشه و نگهداری یا مینتیننس سخت میشه. اگه توی حوزه نرم افزار یک کمی مطالعه بکنید و حضور داشته باشید میبینید که نگهداری از نرم افزار یکی از حوزه های بسیار پولساز و بسیار مهم هست. یعنی شما هر نرم افزاری که میسازید، چه مبتنی بر سیستم عامل ها، چه مبتنی بر وب یا موبایل بیس ها، اگر مطابق با نیاز مشتری ها یا کاستومر ها در طی زمان آپدیت و بروز رسانیش نکنید عملا از گردونه خارج میشید. برای آپدیت ها باید مدام این کارها رو تکرار بکنیم. وقتی فانکشن بیسد می نویسیم کارمون سخت میشه. پس جنگویی که در روزهای اول فقط ویوهای فانکشن بیسد داشت به این فکر کرد که چجوری این مشکل را حل بکنه و ویوها را یواش یواش برد سمت کلاس بیسد، یعنی کلاس محور شد. یعنی به جای اینکه شما با کلمه کلیدی دف بیاید یک ویوی در واقع فانکشن بیسد بنویسید، با کلمه کلاس که توی پایتون براتون کلاس تعریف میکنه ویوهای کلاس بیسد مینویسید و یک عالمه کلاس برای ویوها تعریف کرد که اون کارهای تکراری رو دیگه شما نخواهید دوباره انجام بدید. بنابراین یک ویوی کلاس بیسد مینویسید، ارث‌بری میکنید تمام اون ویژگی ها را از کلاس هایی که قبلا نوشته شده، یک سری تنظیمات کلی انجام میدید، بعضی از اتریبیوت ها رو مقداردهی میکنید یا در مواقع لزوم یک سری متد ها رو دستکاری میکنید و کارتون انجام میشه. یعنی از شر اون همه کار زیاد در واقع شما راحت میشید. خب حالا بعد از این همه توضیح زیاد ببینیم که چطور میشه اینجا از دست این ویوی فانکشن بیسد راحت بشیم. اول از همه من کامنتش میکنم که دیگه کار نکنه و میام این بالا میگم from django.views import بکن ویو رو. اومدم کلاس ویو را از ماژول ویوز در واقع استخراج کردم. حالا میخوام ازش ارث‌بری بکنم. حالا قبل از اینکه بقیه کد رو بنویسم اگه دقت بکنین محیط ادیتور عوض شده و خیلی جذابتر شده. من تم رو به تم گیت هاب تغییر دادم که یه ذره جذابیت برای شما هم بالا بره. سعی بکنید همیشه محیط کدنویسیتون رو جذاب نگه دارید. اگه از یه تم خسته میشید برید روی تم‌های جذابتر و توی محیط خشک کار نکنید. خب کلمه کلیدی کلاس رو می نویسم. اگه با کلاس ها تو پایتون آشنا نیستید حتما برید یاد بگیرید بعد بیاید وگرنه متوجهش نمیشید. حالا می نویسم message view. برای تعریف کلاس ها وقتی که از چند تا نام در واقع تشکیل شده هر کلمه رو با حرف بزرگ شروع می کنیم. این استانداردمون هست، الزام نیست ولی استاندارد. میگم از ویو ارث‌بری بکن. اوکی. الان من یه ویو کلاس بیسد نوشتم که از کلاس ویو ارث‌بری کرده. حالا میتونم ویژگی هایش را که مورد نیازم هست اینجا استفاده کنم. من میام یه دونه متد تعریف میکنم به اسم متد get. در واقع متد get وجود داره، من میخوام overrideش بکنم self و request و اینجا میگم که return بکن render request و home.html. خب انگار اتفاق خاصی نیفتاد. من اومدم یه کلاس اضافه کردم، این تابع را به یه متدی تغییر نام دادم و اینجا استفادهش کردم، همون شد. بله هنوز به اون هدف اصلی نرسیدیم. فعلا من یه پله تغییر براتون اینجا ایجاد کردم تا یه درک اولیه به دست بیاریم. پس این ویو کلاس بیسد شد. خب حالا این چه جوری عمل میکنه؟ تابع یا متد get زمانی فراخوانی میشه به صورت اتوماتیک که کاربر یه دونه get request ارسال میکنه. get request چیه؟ توی پروتکل HTTP زمانی که شما توی آدرس بار براوزرتون یه URL میزنید و اینتر میکنید یا روی یه دونه لینک کلیک میکنید، براوزر شما یک درخواست یا ریکوست get ارسال میکنه به وب سرور.
وب سرور بسته به اینکه چی روش نصب باشه، چه فریم ورکی روش باشه، مثلا جنگو، باید پاسخ بده. گت در این زمان فعال میشه، یعنی گت ریکوست رو میگیره و فعال میشه. خب دو تا آرگومان داره، آرگومان سلف که به در واقع آبجکت فعلی اشاره میکنه و ریکوست هم که درخواست کاربر، رندر میکنه و خروجی میده. این تا اینجا هیچ مشکلی وجود نداره. بذارید من سیوش بکنم. باید یه تغییری توی فایل URLs بدم. کدوم فایل URLs؟ URLs مربوط به اپ مسیج. دیگه اینجا نمیتونم از مسیج ویو استفاده کنم، بنابراین میرم پاکش میکنم، میگم از فایل ویو مسیج ویوی جدید رو که به این ترتیبه وارد بکن. اینجا صداش میزنم، اما خب این یه ایرادی داره. کلاس که اگه نامش در واقع فراخوانی بشه به صورت خودکار کاری نمیکنه. یک متدی درش وجود داره تو این کلاس که ما با ارثبری به دست آوردیم به اسم as view و پرانتز باز و بسته که کال بشه. در واقع میگیم که زمانی که این URL خاص اومد، برو و این ویو رو فراخوانی بکن. این متد این کار رو برامون انجام میده و اینم سیوش میکنیم. کار تا اینجا تمومه. من برم توی این ترمینال. خب محیطم فعال هست. سرورم رو ران کنم. پایتون manage.py run server. مشکلی هم وجود نداره. خب باید اینجا براش آدرس مسیج رو تایپ بکنم و وقتی اینتر بکنم پیام به خوبی نمایش داده میشه. پس من اومدم نوع ویو رو عوض کردم، تغییرات لازمه رو هم توی URL دادم و الان داره کار میکنه. اینجا در مرحله فعلی ما شاید خیلی مزیتی حس نکنیم. بله، چون که کار ما خیلی کار ساده‌ایه، کار پیچیده‌ای نیست. توی لول های بالاتر این رو ما بهتر درک میکنیم که چقدر کلاس بیس ها به ما کمک میکنه. ولی من میخوام یه کار بهتری انجام بدم و این مدلی ننویسمش. پس چی کار میکنم؟ میام یه چیز دیگه ایمپورت میکنم. میگم که از Django views .generic اینیه که میگم در واقع ایمپورت بکن. template view یه کلاس دیگه رو ایمپورت کردم و اینجا میگم که به جای ویو از template view ارثبری بکن و دیگه نیازی به این متد ندارم. تنها کاری که لازمه بکنم اینه که اتریبیوتی به اسم template name بنویسم و بهش home.html رو اختصاص بدم. تمام. یعنی دیگه شما کاری ندارید که تابع گت قراره به کدوم ریکوست کاربر جواب بده، رندر بخواید استفاده بکنید و غیره. این رندر هم از اینجا پاکش میکنیم. دیگه چیزی نیاز نداریم. الان میبینید که توی مقیاس و لول کار فعلیمون یه درجه کار آسون شد و فقط شما یه دونه اتریبیوت رو مقدار دهی کردید. نامش هم که عوض نشده، پس توی URLs نمیخواد عوضش کنیم. باز یه نگاهی به سرور بندازیم که فعاله. بیایم اینجا، بله، رفرش میکنیم و میبینیم که به خوبی داره برای ما کار میکنه. پس به این ترتیب ما از فانکشن بیسد ویو ها سویچ میکنیم روی کلاس بیسد ویو ها و اگه قصد انجام کارهای حرفه‌ای دارید حتما اینطوری عمل کنید. حالا اگه بعضی وقتا یه سری نیازهای خیلی جزئی و کوچیکه، نوشتن فانکشن بیس توی در واقع مرحله تست و آزمایشگاهی ایرادی نداره، ولی سعی کنید روی متد و روش بهتر که همون کلاس بیسد ویو ها هستن سویچ بکنید. خب ما تا این مرحله چیکار کردیم؟ اومدیم یک پروژه ساده با یه دونه اپ، URL، ویو و ویو های کلاس بیس رو براش نوشتیم و داره برامون به خوبی کار میکنه. دو تا کار دیگه مونده که توی ویدیوی بعدی میخوایم انجام بدیم. یک، نوشتن تست ها. چجوری حالا این چیزی رو که نوشتیم تست بکنیم که ببینیم داره درست کار میکنه. منظورم این نیستش که بریم توی مرورگر خودمون تایپ کنیم ببینیم پیام رو درست نشون میده، هرچند که اینم یه بخش و یک مرحله از تست کردنه، ولی برای سطوح بالاتر این روش تست خیلی جواب نمیده و پردرد سره. میخوایم روش نوشتن تست ها رو بهتون یاد بدیم که یک بخش خیلی خیلی خیلی، 3 بار تاکید کردم، مهم توی نرم افزار هست و باید شما تست نویسی رو به خوبی یاد بگیرید
و در پله بعدی بیایم با استفاده از ورژن کنترل گیت که توی ویدیوی اول فعالش کردیم مرحله استیجینگ و کامیت رو انجام بدیم و در نهایت پروژمون رو پوش بکنیم توی گیت هاب تا هم کدش در اختیار شما باشه و هم شما یاد بگیرید که وقتی پروژه به یک مرحله رسید و پیشرفت کرد چجوری یک ورژن ازش را توی یک فضای مطمئن ذخیره بکنید. امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشید. لایک، شیر، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. خیلی به من انرژی میده و کمک میکنه تا کسان دیگه ای هم که به این ویدیوها و به این آموزش ها نیاز دارن بتونن بهش دسترسی پیدا بکنن. توی ویدیوی بعدی میبینمتون. سلام به دوستای عزیز کانال میکرولرن، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من احسان عبداللهی هستم و ادامه دوره جنگو رو میخوایم جلو بریم با هم. توی ویدیوی قبلی با هم چی گفتیم و چه کاری کردیم؟ ما اومدیم کلاس بیسد ویو ها رو به عنوان گام نهایی این فاز از یادگیری جنگو معرفی کردیم و دیدیم که چقدر خوب کار میکنن. ولی گفتیم که باید پروژمون رو تست بکنیم تا مطمئن بشیم که درست عمل میکنه. حالا یه سوال، من اگه به شما بگم که بیا و این پروژه رو تست بکن چی کار میکنی؟ احتمالاً میگید که خب کاری نداره که من میام اول سرورم رو ران میکنم، پس این پایین توی ترمینال مینویسم python manage.py run server، اینتر میکنم. خب سرورم فعاله، اینتر میکنم روی پورت سرور و اوکی، جوابی که الان به من میده منطقیه طبق چیزایی که جلسه قبل گفتیم. حالا مسیج رو براش می نویسم و خب جواب داد دیگه، تستش کردم. اوکی درسته، شما تستش کردید، جواب هم داده، ولی آیا منظور ما از تست این کاره؟ خب قطعا منظور ما این نیست. اگه شما 10 تا 20 تا 30 تا صفحه دیگه داشتید باید می اومدید اینجا دونه دونه URL می زدید و تستش می کردید. خب معلومه که همین الان سریع میگید نه این روش منطقی نیست. من برنامه نویس نباید بیام بشینم دونه دونه همه رو تست بکنم. شاید تو اون بخشی که مثلا میخوایم یوزر اکسپریانس رو بفهمیم یه تیم دیگه یا حتی کاربرا اونها میان تست میکنن و بررسی‌های اون شکلی انجام میدن، ولی کار ما به عنوان برنامه نویس بک‌اند این نیستش که بیایم دونه دونه دستی همه چیز رو آزمایش بکنیم. پس باید چی کار بکنیم؟ چه راهی وجود داره؟ قطعاً کسانی که جنگو رو ساختن از قبل به این فکر کردن و راهی براش ایجاد کردن. توی خود پایتون هم یک فریمورکی وجود داره برای ایجاد تست و تست کردن برنامه ها که ما نمیخوایم الان وارد مبحث بزرگ تست بشیم چون بحث خیلی گسترده و بزرگیه و ریزه‌کاری های زیادی داره. اما میخوایم توی این ویدیو به زبون ساده یک کمی راجع به تست کردن حرف بزنیم و ببینیم چه ابزارهایی داره و چه جوری کار میکنه. همونطوری که بهتون گفتم خبر خوب اینه که ابزارها رو پایتون برای ما آماده کرده و به تبع اون جنگو هم که روی بیس پایتون سواره ابزارهای تست مربوط به خودش رو برای ما فراهم کرده. پس ما نگرانی زیادی نداریم. حالا سوال بعدی که ایجاد میشه اینه که خب اگه ابزارها رو برامون فراهم کردن چجوری انجامش بدیم؟ پس الان بریم سراغ جواب دادن به این سوال. ببینید هر اپی که ما مینویسیم یه فایل test.py توش وجود داره. در واقع اس آخرش رو من نگفتم، test.py. اگه بازش بکنید احتمالاً یه همچین چیزی، حالا ممکنه یه کامنت هم توش باشه، ببینید که اومده یه در واقع کلاسی رو اینجا ایمپورت کرده، کلاس یا ماژول تست کیس رو برای ما اینجا ایمپورت کرده. حالا شما با استفاده از چیزی که اینجا ایمپورت شده باید بیاید تست های خودتون رو بنویسید و بعد تست ها رو اجرا بکنید تا به جواب برسید. این تا این مرحله کافیه، اما بریم و حالا کدها رو شروع بکنیم به دستکاری کردن. نکته اول اینه که من از تست کیس استفاده نمی کنم، یعنی به جای from Django test import test case میام simple test case میزنم. چرا؟ چون که من توی این پروژه خودم از دیتابیس استفاده نمی کنم و جایی که از دیتابیس استفاده نمی کنید simple test case به سادگی به شما جواب میده. حالا تست کیس مال مراحل دیگه ایه که بعداً توی دوره راجبش صحبت میکنیم. خب حالا من چجوری از این کلاس استفاده بکنم؟
برای نوشتن یه تست شما باید یک کلاس تست بنویسید. پس من چیکار میکنم؟ مینویسم کلاس، در ادامه کاری که انجام میدم به این ترتیبه، میگم message page tests. حالا این باید ارث‌بری بکنه از simple test case. خب تا اینجا چه اتفاقی افتاد؟ من اومدم یه کلاس تست نوشتم که از سیمپل تست کیس ارث‌بری میکنه و در واقع تمام فیچرها، ویژگی‌ها، متدها، اتریبیوت‌ها، هر چی که اونجا هست رو من الان توی مسیج پیج تست میتونم ببینمش. نامش خب طبیعتاً دلخواه دیگه، هر جوری بخواید میتونید نامگذاریش بکنید. حالا من باید بیام در واقع متدهایی رو بنویسم تا بخش‌های مختلف سیستم یا نرم افزارم رو تست کنم. اولین کاری که میخوام بکنم اینه، میخوام ببینم که این URL آیا وجود داره یا نه. پس چی کار میکنم؟ مینویسم def که شروع یک فانکشن یا متده، بعد مینویسم test underscore URL exist که یعنی وجود داره at correct location و سلف هم براش میذارم که اشاره بکنم به آبجکت فعلی. این نامی که من گذاشتم دلخواهیه و هر جوری بخواید میتونید اسم بذارید. شما میتونید حالا هر مدلی که خودتون به ذهنتون میرسه بذارید. من نوشتم که تست وجود URL در مکان درست. حالا چه جوری بیام بنویسمش؟ من باید یه درخواست، یه ریکوست بدم به وب سرورم و ازش یه ریسپانس بگیرم. پس میام پاسخی رو که میده در متغیری به اسم ریسپانس ذخیره میکنم و مینویسم self.client.get. self.client در واقع یک کلاینتیه که میخواد درخواست ارسال بکنه. به وسیله self.client من میتونم HTTP request یا request های HTTP ارسال کنم و به وسیله متد get میگم ریکوست من از نوع get باشه، یعنی یک درخواستی بده، درخواست get بده و پاسخی رو بگیر توی ریسپانس ذخیره کن. همونجور که جلسه قبل گفتم، مثلا اگه شما توی مرورگرتون یه آدرس بزنید اینتر کنید، یه get ریکوست داره ارسال میکنه. عموما این شکلیه. حالا این داخل به این شکل میام عمل میکنم. داخل دابل کوت و بین دوتا اسلش می نویسم مسیج. اوکی؟ چه اتفاقی افتاد؟ میگم که URL مسیج را ارسال بکن از طریق یه get request و پاسخش رو برای من ذخیره کن. بعد میگم که self.assert equal و آرگومان اولش رو می نویسم response دات استاتوس کد و دومی رو می نویسم 200. خب این assert چیه؟ assert هم یک ویژگی خیلی خوبه توی پایتون که به ما کمک میکنه برنامه‌مون رو خطایابی بکنیم و اگر برنامه طبق روند پیش نرفت خطایی به ما بده. باز بحث بزرگی داره که حالا یا بعداً راجبش ویدیویی میسازیم یا خودتون میتونید راجبش مطالعه بکنید. assert equal یک زیر مجموعه‌ای از assert ها هست و میاد بررسی میکنه که آیا دو چیز با هم برابری دارن یا نه. حالا ما میخوایم ببینیم که آیا پاسخی که برمیگرده کد 200 داره یا نه. این کد 200 چیه؟ ببینید هر در واقع ریکوستی که داده میشه یه پاسخی داره. اون پاسخ یه کدی درش هست که نشان دهنده اینه که اون پاسخ چیه. مثلا کد 404 چی بود؟ صفحه وجود نداره. کد 500 ارور سروره. کد 200 میگه که صفحه پیدا شد و به خوبی نمایش داده میشه. در واقع وقتی شما یه وب پیجی رو آدرسش رو میزنید و اینتر میکنید، میره به دستش میاره و نشون شما میده. 200 رو مرورگرتون میخونه ولی به شما نشون نمیده. واسه همینه که شما 200 رو ندیدید. پس فهمیدن کد 200 یا دیدن کد 200 یعنی اینکه صفحه وجود داشت و به خوبی لود شد. بسیار خوب. حالا بریم و این رو در واقع تستش بکنیم، یعنی آزمایش کنیم ببینیم که چطور کار میکنه. اینجا سیو باشه
تستم که درسته، سرورم رو دیگه نیاز ندارم باهاش کار کنم، توی این تست نوشتنها سرور دیگه خاموشه. خود تستی که انجام میدیم تمام کارهای ارسال به سرور، جواب گرفتن و برگردوندن رو خودش انجام میده. کافیه اینجا تایپ بکنیم python manage.py و تست. اگه من اینتر کنم چی میشه؟ میگه یه دونه تست پیدا کردم، سیستم در واقع چک رو انجام میده و میگه توی 8000 ثانیه به اوکی رسید. این یعنی این که URL مسیج وجود داره و به درستی داره کار میکنه. حالا اگه من اینو مثلا زده بودم مسیج و سیوش کرده بودم چی؟ میام دوباره تست رو انجام میدم. این بار میبینیم که دوچار فیلیر شد، فیلد شد تست ما. چرا؟ اینجا داره چی به ما میگه؟ assertion error. میگه که 404 با 200 برابر نیست. میگه من صفحه 404 برگردوندم، یعنی این صفحه وجود نداره. پس کدش 200 نیست، موجود نیستش. پس میبینیم تستمون خیلی خوب داره کار میکنه. صفحه‌ای که موجوده رو نشون میده، اونی هم که موجود نیست نشون نمیده و میگه خطا داره. خب این تست اولی بود که اینجا نیاز داشتیم بنویسیم. حالا تست دومی که میخوایم بنویسیم، قبل از اینکه بگم تست دوم چیه یه سری بزنیم به urls.py. اینجا من توی urls.py اینجا چی نوشتم؟ گفتم که این URLی که مربوط به صفحه مسیج هست نامش باشه مسیج. میخوام تست بکنم آیا نام مسیج به چنین URLی اختصاص داده شده یا نه. این تفاوت با اون داره که خود URL وجود داره. ما تست کردیم URL وجود داره، حالا میخوایم ببینیم این URL نام مسیج بهش اختصاص داده شده یا نه. چجوری عمل میکنم؟ تقریبا شبیه قسمت قبلیه. دوباره مینویسم def، مینویسم test URL available بعد by name و اینجا هم self رو مینویسم و میام جلو. میگم که میخوام available یا موجود بودن URL با توجه به نامش رو تست بکنم، چون ما به هر URLی میتونیم یه نام اختصاص بدیم. کاری که میکنم دوباره response میگیرم و می نویسم self client چی کار میکرد؟ HTTP request میفرستاد get. اینجا دیگه نمیتونم مستقیما خود URL رو بنویسم با اسلش ها، باید نامش رو بنویسم. پس باید از متدی استفاده بکنم به اسم reverse. اول ایمپورتش میکنم، میگم که from django.urls import بکن reverse رو. حالا بهتون میگم که ریورس چی کار میکنه. اینجا متد ریورس رو مینویسم و بین دوتا سینگل کوت مینویسم مسیج. ریورس کاری که انجام میده اینه که نام یک URL رو میگیره و واقعا تبدیلش میکنه به یه دونه URL که بتونه برای سرور بره جلو. خب چون ما اینجا هدفمون این نیستش که خود متن URL رو بنویسیم، میخوایم اسمش رو بنویسیم. پس یه HTTP request زدم، جوابش رو گرفتم، توی ریسپانس ذخیره‌اش کردم، میرم سراغ self، دوباره assert میکنم. اینجا هم همون assert equal و میگم که ریسپانس استاتوس کدش رو میگیرم و باید 200 باشه. چرا؟ چون که خب URL رو در واقع ارسال کردیم، یه جوابی برمیگردونه. سیوش میکنم و حالا اینجا میام دوباره تست رو فعال میکنم. این بار چی میگه؟ میگه 2 تا تست پیدا کردم، چون من الان 2 تا فانکشن دارم و اوکیه. اگه مثلا این مسیج بود 123، آیا نام URL 123 ما داریم؟ نه. چرا؟ چون که من اینجا نام URL هم گذاشتم مسیج. میام تستش میکنم، به من ایراد میگیره، میگه که ریورس برای 123 پیدا نشد. میگه یعنی من نام URL 123 رو پیدا نکردم که بتونم برش گردونم به URL و یه get request بفرستم. پس با ارور روبرو شدیم. اینجا میفهمیم که اگر یه سری از در واقع نام‌های URL را تعریف نکرده باشیم تستمون خراب میشه.
خب اینو برش میگردونم به همون حالت مسیج. فکر بکنیم ببینیم دیگه چه جور تستایی میتونیم بنویسیم. URL رو تست کردم، نامش رو هم تست کردم. حالا بریم سراغ تمپلیت. ببینیم که آیا نام تمپلیت home.html وجود داره یا نه. می نویسم def test template name. اینجا هم براش میذارم self. خب میخوام چی کار بکنم؟ میخوام ببینم که آیا تمپلیت نیمی دارم با چیزی که میخوام تعریف بکنم یا نه. دوباره باید یه ریکوست بزنم. پس ریسپانس مساویه با self.client تا http ریکوستمو بزنه. اینجا می نویسم get. حالا دوتا راه داریم، یا مثل خط شماره 7 URL رو کامل می نویسیم بین دوتا اسلش، یا با ریورس میریم جلو. جفتش عمل میکنه. من اینجا با همون ریورس براتون می نویسمش. به ذره در واقع راحت تر کار کردم با ریورس، دیگه لازم نیست جزئیات URL رو توی ذهن خودتون حفظ کنید، چون URL ها همیشه خیلی سرراست نیستن، بعضی وقتا خیلی طولانی هم هستن. پس ریکوست زدم، ریسپانس رو گرفتم. بریم حالا سراغ اسرت کردن. میگم که self.assert، اما اینجا اسرتی که استفاده میکنم تمپلیت used، و اینجا بهش میگم که ریسپانس رو بگیر و مقایسه بکن با home.html. خب چه اتفاقی میفته اینجا؟ میره از ریسپانس assert template use، میره از ریسپانس تمپلیتی که برگشته نامش رو استخراج میکنه، با home.html مقایسه میکنه. آیا با هم برابرن؟ اگه برابر بود اوکی، وگرنه فیلد میشه. تستش میکنیم، میبینیم که 3 تا دونه تست این بار انجام شد و درسته. حالا اگه به جای home.html مثلا home1.html گذاشته بودم چی کار میکرد؟ این بار خطا داد، میگه که home1.html تمپلیتی نبوده که استفاده شده برای رندر کردن ریسپانس، بنابراین خطا ایجاد میشه. بسیار خوب، 3 تا دونه تست نوشتیم. بریم سراغ تست آخر. تست آخر تست محتواییه، یعنی من میخوام تست بکنم که درون home.html چی داره برمیگرده. پس مینویسم تست underline یا underscore template content self. میخوام محتواشو تست بکنم. ریسپانس رو میگیرم self.client.get. این بار میام همون روش اول رو عمل میکنم، مسیج، یعنی کامل URL رو مینویسم که روش خیلی خوبی نیست در کل. و حالا باید تست بکنم که این چیه. میگم که assert contains چک میکنه که آیا پاسخ چیزی که ما مد نظرمونه رو داره یا نه. پس می نویسم ریسپانس و پاسخ من چی بود؟ پاسخ من اون چیزی بود که توی home.html می دیدم. این پاسخ منه، یه تگ h1 باز و بسته و اطلاعات درونش. پیستش میکنم. خیلی خوب، حالا بعد از سیو کردن این رو هم تست بکنیم و میبینیم که 4 تا تست در این مدت زمان اوکی شد. سیستم جواب داد و جواب درسته. حالا اگه اینجا بود تگ h2 آیا درسته یا نه؟ قطعا جواب غلطه. چرا؟ چون که میگه من this is your message بین تگ h2 ندارم، پاسخ تو تگ h1 هستش. بنابراین مطمئن شدیم که این تستمون هم داره به خوبی کار میکنه. خیلی خوب، مرحله تست نوشتن هم به پایان رسید و ما از عملکرد کارمون مطمئن شدیم. تست نوشتن خیلی بحث پیچیده‌ایه و بحث سنگینی هم هست. نیاز داره که زیاد تست بنویسید تا بدونید برای کدوم قسمت سیستمتون این کار رو انجام بدید. خیلی از برنامه‌نویسای حرفه‌ای اول تست می‌نویسن و بعد میرن وارد کد نویسیشون میشن که حالا این رو در طی زمان شما خودتون به دست میارید. مهارت خیلی بزرگیه. من سعی کردم 4 تا موردی که توی برنامه‌ام بود تست بکنم و همونطور که گفتم در طی زمان به دست میاد و انتظار نداشته باشید روز اول بتونید تستای خیلی سنگین بنویسید.
گام نهایی توی این پروژه چیه؟ اگه یادتون باشه من گفتم ورژن کنترل توی این پروژه استفاده میکنیم و از گیت استفاده کردم، صرفا گیت اینیت کردم. بذارید یه تست بکنم ببینم وضعیت ورژن کنترل چیا نشون میده. دستور گیت استاتوس رو میزنم. این دستورها رو خب میتونید راجبش گوگل کنید و بخونید تا به دست بیارید چیه. ببینم وضعیت پروژم چیه. وقتی گیت استاتوس رو میزنم، حالا یه خورده ترمینالم بزرگش بکنم، میگه که روی برانچ مستر هستی، هیچ کامیتی نکردی، یعنی هیچ در واقع سیوینگی از اون پروژت نداری و این هم فایل هایی هستن که در واقع دارن اینجا تغییر میکنن و من در واقع هنوز نه ترکشون کردم و نه ادشون کردم. این پایین در واقع داره به این اشاره میکنه. کار اولی که باید انجام بدیم اینه که بیایم توی مسیر پروژه یه فایلی بسازیم به اسم git ignore. میبینید که git ignore اینجا ایجاد شد. کاربردش چیه؟ کاربردش اینه که گیت نیاد هر فایلی را در واقع ترک بکنه، فقط فایل هایی را ترک بکنه که ما میخوایم. چجوری ما میتونیم اینو بهش بگیم؟ میتونیم بریم اینجا یه گوگل ساده انجام بدیم. من میگم که جنگو گیت ایگنور. توی سایت های مختلف میتونید پیداش بکنید. تمام فایل هایی را که به صورت کلی توی یک پروژه جنگو نیازه بیخیالش بشیم و توی گیت یا ورژن کنترلمون دنبالشون نکنیم برامون اینجا گذاشته و ممکنه خیلیاش هم ما نیاز نداشته باشیم. اما ما قرار میدیم توی پروژمون و میگیم که اینها را دیگه دنبال نکن. حالا پروژه های ما بعداً بزرگ میشه، خیلی پیچیده میشه و به اغلبش نیاز پیدا میکنیم. من فعلا اینا رو اینجا میذارم و یه گیت استاتوس دیگه میگیرم. خب گیت ایگنور رو یک بار دیگه ایجاد کرد، نه اوکیه. بریم گیت استاتوس بگیریم. میبینید که بعضی از فایل های اضافه رو اینجا ایگنور کرد و دیگه اونها رو دنبال نمیکنه، فقط فایل های اصلی پروژم رو دنبال میکنه. ما نمیخوایم فایل هایی که در واقع با دانلود کردن ماژول ها و در واقع پکیج ها میاد اونها رو هم مدام سیوشون کنیم، چون کار ضروری نیست و اصلا به درد هم نمیخوره. فقط فایل های پروژمون باید دنبال بشه. حالا میام اینها رو اد میکنم و در نهایت گیت کامیت میکنم با یه مسیج، میگم که message app is done و اینتر میکنم. خب میبینید که همه رو برامون ساخت و یه استاتوس اگه بگیرم میگه که روی برنچ مستر هستی، چیزی برای کامیت وجود نداره و ورکینگ تری هم کلینه. یعنی من یک توسعه ای را انجام دادم، یک دیولوپی را انجام دادم و حالا کارم را سیو کردم. از این به بعد دوباره میتونم برم جلو، هر وقت به نتیجه رسیدم دوباره بیام در واقع گیت اد بکنم و گیت کامیت بکنم. حالا بحثش که مفصله بماند، قبلا راجبش حرف زدیم. یه پله دیگه دارم، اونم اینه که پروژم رو بفرستم روی گیت هاب. کار کردم با گیت هابم خب آموزش‌های خیلی زیادی داره، روش‌های مختلف داره، میتونید برید دستی اونجا بسازید، بیاید اینجا برنچ اضافه بکنید و غیره. نمیخوام واردش بشم چون موضوع این جلسمون نیست و در واقع دور میشیم از بحث اصلیمون. شما فقط کافیه داخل VS Code حتما به گیت هابتون لاگین کرده باشید. میبینید که اکانت من EACA89 گیت هاب لاگین شده. وقتی که لاگین شده باشه این پایین میبینید نوشته مستر، نوشته که check out branch tag. اینجا شما میتونید پروژهتون رو پوش بکنید یا اصطلاحاً بفرستید روی گیت هاب که اون بالا باشه. من اینجا رو میزنم و یک نامی برای پروژم میذارم، میگم که جنگو مینی کورس. خب اینتر میکنم. البته اینجا اومد الان برای من یه شاخه درست کرد که در واقع نمیخوامش. من میام رو همون شاخه مستر و حالا اگه بیام اینجا چون رو شاخه مستر هستم میبینید که علامت پابلیش تو گیت هاب برای من نشون داده شده.
روش دوباره کلیک میکنم و میگه که من میتونم برات الان پوش بکنم به صورت پرایوت یا پابلیک. اگه پرایوت باشه خب دیگران بهش دسترسی ندارن، ولی اگه پابلیک باشه دیگران بهش دسترسی دارن. میگم که نامش رو بذار جنگو مینی کورس، همونطور که میبینید ببینیم اسپلش درسته، جنگو مینی کورس، و به صورت پابلیک بیا منتشرش بکن. این رو هم میزنم، الان در حال ارسال کردنشه و این پیام که نشون داده شد یعنی با موفقیت فرستادش روی گیت هاب. حالا میتونیم اوپنش بکنیم و توی گیت هاب ببینیمش. اگه بیایم اینجا و بنویسیم گیت هاب و سر بزنیم به اکانت گیت هاب خودمون، توی ریپازیتوری ها که بریم میبینیم که جنگو مینی کورس اینجا اضافه شده. الان اگه من بازش بکنم فایل های پروژه اینجا به خوبی وجود داره. طبیعتاً باید یه ریدمی اضافه بکنیم، توضیح بدیم پروژه چیه، اگه دیگران بخوان ازش استفاده کنن چجوری باید روی سیستمشون اونو ران بکنن و غیره. من توی این ریپازیتوری اونچه که توی این دوره در ادامه میگیم به همراه آنچه که تا الان گفته شد رو میذارم و فایل ریدمی رو به مرور زمان تکمیل میکنم. شما میتونید به لینک گیت هاب سر بزنید، پروژه رو دانلود بکنید، بهش کامیت بکنید و اینجا فضایی باشه برای تعامل کردن بین ما تا از همدیگه بتونیم چیز یاد بگیریم. امکانات خیلی خوبی اینجا برای ما فراهم شد. بسیار خوب، پس ما تا این مرحله تونستیم گام اول توی یادگیری جنگو رو جلو ببریم. من همینجا دیگه این ویدیو رو نگه میدارم. امیدوارم که دوستش داشته باشید و براتون مفید بوده باشه. لایک و شیر و کامنت کردن یادتون نره. اگه دوست داشتید حتما توی کانال سابسکرایب بکنید. پس تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار. سلام به دوستای عزیز کانال میکرولرن، من احسان عبداللهی هستم. امیدوارم که حالتون عالی باشه. برگشتیم با ادامه دوره جنگو. توی ویدیوی قبل به اینجا رسیدیم که پروژه تکمیل شد و ما فرستادیمش روی گیت هاب و اون چیزی که به ما نمایش داده میشد یک چنین پیامی روی صفحه بود. حالا میخوایم یک لول بیایم بالا، اصطلاحاً لول آپ بکنیم. الان شما یک پیامی رو میبینید که روی صفحه داره نشون داده میشه. من ازتون سوال میپرسم، اگه بخوام این پیام رو عوض بکنم چطوری عمل میکنم؟ خب جواب اول چیه؟ شما میگید که میایم توی محیط کدمون، میریم داخل تمپلیت و فایل هوم، اینجا رو عوض میکنیم و اون چیزی که رو صفحه هست تغییر میکنه. اوکی، این ساده ترین مرحله است، ساده ترین جوابه. ولی آیا بهترین جوابم هست؟ مسلما نه. اگه من بخوام این به عنوان یه روتین و یه تسک باشه که نمیتونم دم و دقیقه برم توی کدم عوض بکنم. به عنوان یه محصول واقعی در نظر بگیرید. پس قطعاً باید یک واسطه کاربری باشه، یه پنلی باشه، من بیام اینجا وارد بشم، متن رو عوض بکنم و بعد که مثلا اوکی زدم یا اپلای زدم متن عوض بشه. بعضی موقع دلم میخواد متنای بیشتری نشون بدم، یا ممکنه دلم میخواد که این متن از اینجا اصلا پاک بشه. پس من الان دنبال یه روشی هستم که این رو ارتقا بدم. خب چند تا مرحله رو باید براش بریم جلو تا به نتیجه دلخواه برسیم. الان نمیخوام راجع به اون مثلا ظاهر و واسطه کاربری و اون پنل صحبت بکنم. فعلا میخوام راجع به این صحبت بکنم که این پیامی که عوض میشه و روی صفحه نمایش داده میشه بالاخره باید یک جایی ذخیره بشه، نه داخل یه فایل مثلا HTML. یه جایی درست حسابی میخوام براش داشته باشم، ابزار مناسب تری میخوام براش داشته باشم. خب اینجا هستش که دیتابیس وارد بازی میشه و کل روند رو عوض میکنه. یعنی از این به بعد ما توی پروژه هامون که در واقع پروژه های واقعی همین طوری هستن از دیتابیس استفاده میکنیم. خب این دیتابیس چجوری میخواد عمل بکنه؟ من یه شکل ساده میکشم و یه خورده راجبش توضیح میدم. فرض بکنید که این وبسایت شماست که یه سایدبار داره و اینجا یه در واقع حالا ویدیو، عکس یا هر چیز دیگه وجود داره و اینجا یه متن هست. اگه این متن حالا چیز شبیه به اینی که من این بالا گذاشتم بخواد داینامیک باشه و عوض بشه طبق نیاز ما، من یه دونه دیتابیس باید داشته باشم
که اطلاعات و متن‌ها رو داخل این ذخیره بکنم، هر موقع خواستم اطلاعات بفرستم روش سیو بشه و هر موقع خواستم اطلاعات رو از دیتابیس بخونم. پس دیتابیس بحث خیلی خیلی مهمیه و اصلا به عنوان یک تخصص محسوب میشه. یعنی شما میتونید فقط روی این کار بکنید که دیتابیستون بهینه باشه و بهترین عملکرد رو داشته باشه. به طراحی فرانت، به طراحی بک، نمیدونم یوزر اکسپریانس، اینجور چیزا اصلا کاری نداشته باشید. خودش به تنهایی یک تخصص محسوب میشه. دیتابیس های زیادی هم وجود داره. مثلا میتونیم به دیتابیس SQL یا SQL، دیتابیس پستگرس، دیتابیس های NoSQL و غیره اشاره بکنیم که نمیخوایم وارد بحثش بشیم. توی محیط جنگو ما به صورت پیشفرض از SQLite 3 استفاده میکنیم که برای کارهای تستی، برای کارهای دمو اوکی، مشکلی نداره، ولی برای کارهای واقعی حتی یک وبسایت خیلی خیلی ساده ما ترجیح میدیم ازش استفاده نکنیم. حالا چرا برای کارهای ساده ازش استفاده میکنیم؟ نکته اولش اینه که دیتابیس SQLite فایل بیسته، یعنی نیازی به یک سرور مجزا برای ران شدن نداره. اما اگه ما بخوایم پروژه واقعی رو مثلا روی SQL یا پستگرس بالا بیاریم، باید یک سرور مجزا هم برای اون داشته باشیم، حالا حتی سرور مجازی. پس چون خیلی ساده میتونه مفاهیم رو یاد ما بده، خیلی سریع میتونیم یک دمو رو بسازیم و نشونه مثلا یک کارفرما بدیم، خیلی خوبه که تو پروژه های خودمون ازش استفاده بکنیم. حالا بریم و ببینیم که اصلا چجوری میتونیم این دیتابیس رو فعالش بکنیم، چجوری روش دیتا بنویسیم یا چطور ازش بخونیم. خب اینجا رو پاک بکنیم و بریم سراغ محیط کد نویسیم. من میام اینجا. الان باید یک سری تغییرات بدم تا کیفیت پروژه رو بالا ببرم. اول میرم سراغ فایل کانفیگ و داخل URLs. اینجا میگم که دیگه به جای مسیج هوم پیج باشه. در واقع اینجا همون صفحه اصلی وبسایت من هست. اگر این اتفاق افتاد میره به مسیج URLs و اینجا هم که خالیه. درسته؟ پس الان من اگه بیام به اینجا دیگه مسیج رو نداریم و اینتر بکنم، میبینید که پیام توی صفحه هوم پیج داره نشون داده میشه. این یه تغییر اولیه بود. حالا بیایم داخل اپ مسیج. من میخوام پیام ها رو یک جایی ذخیره بکنم. پس باید تیبلی یا جدولی داخل دیتابیس بسازم. چجوری این کارو بکنم؟ باز دوباره ممکنه چیزای مختلفی به ذهن برسه. مثلا من برم که کد SQL بنویسم، کوئری بنویسم. ولی جنگو خیلی باهوشتر از این حرف هاست و میتونه براتون خودش کوئری ها رو تولید بکنه و شما نیاز به در واقع نوشتن کوئری ها ندارید. چی کار میکنید؟ خیلی راحت میایید داخل فایل models.py و به جای نوشتن کوئری ها از ORM جنگو استفاده میکنید، یعنی Object Relational Mapping که میاد آبجکت ها رو به تیبل های رابطه ای براتون در واقع تبدیل میکنه. کافیه شما هر تیبلی رو که میخواید توی دیتابیس داشته باشید به صورت یک کلاس اینجا تعریف بکنید. من مینویسم کلاس که در واقع اون کلمه کلیدی ساخت کلاس توی پایتونه. اسم تیبلم رو میذارم مسیج یا اسم مدلم رو میذارم مسیج. حالا باید از models.model ارث‌بری بکنه تا تمام ویژگی هایی که برای ORM نیاز داریم اینجا انتقال داده بشه. من فعلا یه فیلد ساده اضافه میکنم، اسمش هم میذارم تکست. چی باشه؟ از مدلز و 4 فیلد باشه. چرا 4 فیلد گذاشتم؟ چون میخوام یه متن خیلی ساده نشون بدم، مثلا شبیه پیامایی که توی توییتر هست، خیلی کوتاه. میگم ماکس لنگثش هم باشه 255. نمیخوام فعلا تیبلمو پیچیده بکنم و اطلاعات زیادی داخلش بذارم. یه تیبل خیلی ساده من اینجا ساختم. بعد از اینکه تیبل رو ساختم، حالا باید به جنگو بگم که این تیبل رو آماده بکن برای انتقال به دیتابیس. دو تا کار باید انجام بدم. میام توی ترمینالی که کد می نوشتم، اول میگم که python manage.py make migrations. migration انتقال از فضای در واقع پایتون یا فضای کلاسی و مدل به دیتابیس هستش. اینجا میگم make migration رو برای اپ مسیج انجام بده.
بهتر اینه که هر اپ رو جداگونه فایل مایگریشنش رو بسازید تا اگه مشکلی در آینده پیش اومد خیلی راحت تر بتونید برگردید فایل رو چک کنید و اشکالاتش رو در بیارید. من اگه اینتر بزنم میبینید که داخل این آدرس یه فایل 301 initial.py برا من ساخته. اگه بیام توی migrations این فایل رو اینجا میبینمش. همونطور که میبینید یه سری اطلاعات اضافه اینجا وجود داره و اومده یه دونه آیدی که در واقع پرایمری کی من هست رو اینجا اضافه کرده. شما نیاز نیست بیاید پرایمری کی اضافه بکنید. پرایمری کی چیه؟ اون فیلد در واقع یونیک هر تیبل هستش که باعث میشه از تیبل های دیگه مجزا بشه، یا بهتر بگم از در واقع دیتا های دیگه دیتاتون مجزا بشه. اگه یک پیام نوشتید اسمش بود مسیج، این باید پرایمری کی 1 داشته باشه. اگه پیام دوم رو نوشتید و متنش بود هلو، این باید یه در واقع پرایمری کی مجزایی مثلا شماره 2 3 یا غیره داشته باشه تا با دیتاهای دیگه تداخل نکنه و به عنوان یه دیتای مستقل شناخته بشه، که جنگو این کار رو برای ما انجام داده. فیلد خودمون که تکست هستم نوشته و اگه من دستور پایتون manage.py و migrate رو بنویسم، کار انتقال مایگریشن ها به دیتابیس انجام میشه. الان من دیتابیس هم رو باز میکنم، میبینید اسکیولایت تریه. یه بار که سرور رو ران بکنید میسازدش، ولی خالیه. تا زمانی که مایگریت رو اجرا نکنید هیچی اینجا نشون نمیده بهتون. اگه این رو بزنم پر میشه. حالا جنگو یه سری تیبل ها به صورت پیش‌فرض خودش میسازه، مثلا تیبل های مربوط به یوزرها، تیبل های مربوط به سشن ها و غیره، و تیبل ما هم بهش اضافه میشه. حالا من اینجا رو اینتر میکنم، میبینید که تمام تیبل ها رو داره دونه دونه برای من اپلای میکنه، جلوش اوکی نوشته و دیگه به مرحله پایانی میرسه. حالا اگه با استفاده از SQLite Viewer اینجا رو بخوام مشاهده بکنم و رفرش بکنم، تمام تیبل ها الان به من نشون داده میشه. میتونید ببینید که تیبل های migrations، تیبل های یوزر، کانتنت تایپ، پرمیشن ها، گروپ و غیره اینجا هست و تیبلی که ما ساختیم این هستش. اگه بازش کنم میبینید که یه پرایمری کی داره، آیدی و یه دونه فیلد تکست داره. حالا میتونست تیبل ما خیلی پیچیده و پیشرفته باشه، فارن کی داشته باشه و تعداد پارامترها یا فیلدهای بیشتری هم به خودش بگیره. فعلا برای حفظ سادگی من چیز بیشتری بهش اضافه نمی کنم. حالا اگر من بیام و دیتایی بنویسم، اون دیتا رو میاد اینجا نشون میده، یا اگه دیتایی رو بیام حذف بکنم میاد از تیبل برای من حذف میکنه. خب پس توی این ویدیو یاد گرفتیم تا یک دیتابیس را ایجاد بکنیم، تیبل مورد نظرمون رو توش بسازیم و وصلش بکنیم به جنگو. حالا من ویدیو رو فعلا متوقف میکنم و در ویدیوی جلسه آینده راجع به این صحبت میکنم که چجوری بیایم داخل این دیتابیس اطلاعات بنویسیم. خودتون یک بار این کارها رو انجام بدید تا متوجه بشید ساختار چطوری عمل میکنه. وقتی یاد گرفتید میتونید بیاید سراغ ویدیوی بعدی. سلام خدمت دوستان عزیز کانال میکرولرن، من احسان عبداللهی هستم. امیدوارم که حالتون عالی باشه. برگشتیم با ادامه دوره جنگو و میخوایم حالا با دیتابیسمون ارتباط برقرار بکنیم. توی ویدیوی قبلی که تا اینجا اومد جلو، من دیتابیسم را ساختم و تیبل مربوطه رو هم داخلش ایجاد کردم. اگه نیاز دارید برگردید ویدیوی قبلی و اون قسمت رو تمرین بکنید. خب چجوری من میتونم توی این دیتابیس اطلاعات بنویسم؟ 2 تا راه داره. من میام سراغ بروزرم و وبسایتی که روی این سرور مجازی هست رو میبینم. من میتونم سمت کاربر یک پنلی بسازم، کاربر وارد بشه و دیتا وارد بکنه. این یک روشه. میتونم از سمت ادمین این کار رو بکنم. ادمین همون مدیر وبسایت، حالا نویسنده ها، ادیتورها و اعضایی هستن که به در واقع امکانات بیشتری توی وبسایت دسترسی دارن. کافیه برای دسترسی پیدا کردن به پنل ادمین من این بالا /admin رو بنویسم. حالا اینتر فعلا نمیزنم، یه لحظه برمیگردیم اینجا توی کانفیگ و URLs. میبینید که به صورت پیش‌فرض یه دونه ادمین داشتیم. تو جلسه های اول گفتیم فعلا باهاش کاری نداریم.
الان اگه ادمین رو من بنویسم سریع میره به URLs ادمین سر میزنه و حالا بیایم اینجا اینتر بکنیم. میبینید که این پنل براتون باز میکنه. این پنل پیشفرضیش برای ادمین جنگو در اختیارتون قرار میده. این ادمین پنل فوق‌العاده امکانات خوبی داخلش داره و شما میتونید کاملا اینو شخصی سازی و کاستومایزش کنید. اوکی، حالا وارد این چجوری بشیم؟ من باید یه یوزرنیم و پسورد بزنم. فعلا که هیچ یوزرنیمی نداریم، چیزی نساختیم، پس بهتره بریم و یه دونه یوزرنیم ادمین بسازیم. چجوری این کارو میکنم؟ میام اینجا ترمینال رو پاک بکنیم، می نویسم python manage.py create super user همون ادمین منه. اینتر میکنم، میگه یه اسم براش بذار، مثلا میذارم احسان، یه ایمیل حالا به صورت فرضی این ایمیل هم براش میزنم، یه پسورد 1 2 3 4 5 6 فعلا برای کار تست خودمون میزنیم که طبیعتا ایراد میگیره، میگه خیلی در واقع کمه، حداقل باید 8 کاراکتر باشه و بهترش بکن، که من میگم نه فعلا با همین میخوام کار بکنم و یس میزنم براش. الان سوپر یوزر من ساخته شده. حالا بریم و ببینیم که این سوپر یوزر توی چه محیطی وارد میشه. نویسم احسان و 1 2 3 4 5 6 و لاگین. خب حالا برای بار اوله که شما میتونید این پنل رو ببینید و ببینید اینجا چه خبره. مثلا من یوزرها رو میتونم ببینم. یوزر احسان استفه، یعنی جزء اون در واقع کاربرای اصلی محسوب میشه. اگه واردش بشم اینجا اطلاعاتی که راجبش موجود هست رو میتونم ببینم، مثلا که آخرین لاگینش بوده، که جوین شده و غیره. حتی میتونم دیلیتش بکنم. الان نمیخوایم راجب این صحبت بکنیم، ما برگردیم توی هوم پیجمون. من کاری که میخوام انجام بدم اینه که دسترسی اپ مسیج رو توی اینجا ایجاد بکنم، یعنی من بتونم اینجا پیام بنویسم. خب بذارید بیایم توی محیط کدمون. یه فایلی داریم داخل اپ مسیج به اسم admin.py. میبینید جنگو چقدر جذابه. خود من خیلی لذت میبرم از اینکه تک تک کارهایی که میخوام بکنم لایه لایه در جای مناسب خودش میتونه انجام بشه. این باعث میشه که ذهن ما دسته‌بندی بشه و بدونیم هر کار رو کجا انجام بدیم و توی پروژه های بزرگ خیلی خوب میتونه جنگو اسکیل بشه. کافیه من مدلم رو اینجا وارد بکنم، بگم from.models import بکن مسیج رو. الان اون تیبلی که توی دیتابیس با نام مسیج وجود داره رو من بهش دسترسی دارم، نه اینکه خود اون تیبل، در واقع به مدلش دسترسی دارم. حالا کافیه بنویسم admin.site.register. میخوام این مدل رو رجیستر بکنم که توی پنل ادمین به من نشونش بده. بسیار خوب. تا همین مرحله اگه سیو بکنیم و بیایم این طرف سمت ادمین پنل، میبینید که الان اپ مسیج و مدلش رو داره اینجا به من نشون میده. حالا اگه من روش کلیک بکنم میبینید که امکان اضافه کردن پیام وجود داره. پس من میام اولین پیام خودم رو مینویسم This is my first message و سیوش میکنم. باز میتونم پیام اضافه بکنم، ولی یه نکته، یا بهتر بگم یه ایراد، دوست دارم متن پیامم رو اینجا نشون بده، ننویسه مسیج آبجکت یک، در واقع اولین شیء رو ایجاد کرده و دوست ندارم این شکلی بنویسدش. پس میام داخل فایل مدلز و یه دونه متد اضافه میکنم، متد str. متد str چی کار میکنه؟ به صورت پیشفرض متد str داخل هر کلاس وقتی استفاده میشه که ما میخوایم یک آبجکت رو پرینت بکنیم و اون چه که توی str هست پرینت میشه. من چی رو میخوام پرینت بکنم؟ متن پیام. پس میگم return بکن self.text. چرا self میذارم؟ به خاطر اینکه میخوام به آبجکت فعلی اشاره بکنم. الان اگه بیام توی پنل ادمینم میبینم که متن پیام رو داره اینجا خیلی خوب نشون میده. بسیار خوب. پس من الان گام اول رو برداشتم، یعنی میتونم متن پیامم رو عوض بکنم و دیلیت بکنم یا خیلی کارهای دیگه بکنم. مثلا ببینید روش کلیک میکنم،
میشه اینو عوضش کرد، مثلا 1 2 3 ادیتش میکنم و سیوش میکنم، یا میتونم بیام اینجا کلا دیلیتش کنم. حالا فعلا دیلیت نمیکنیم. پس میبینیم که خیلی کارا میشه انجام داد. اما یه گام دیگه فعلا کم دارم. چی کار میخوام بکنم تو گام بعدی؟ میخوام برم داخل هوم پیجم و اون this is your first message یا this is my first message اینجا نشونش بدم. اینجا دیگه بحث تمپلیت میاد وسط. یعنی چی؟ یعنی اون چیزی که از دیتابیس خونده رو توی تمپلیت نشون بده. بذارید یه سری هم اینجا به دیتابیسمون بزنیم، بریم توی تیبل مسیج و میبینیم که داره متن پیاممون رو نشون میده. یعنی الان من داخل اون دیتابیس دیتا و اطلاعات نوشتم و با پرایمری کی 1 سیو شده. حالا میخوام اینو استخراج بکنم و بیام توی فایل home.html نشونش بدم. home.html توسط چی کنترل میشد؟ توسط ویو ها. یادتون بیاد تو جلسات قبلی توی جلسه ویو چی گفتیم؟ اگه فراموشتون شده حتما برید یه سر به ویدیوش بزنید، یا اگه این ویدیو رو برای بار اول میبینید تو این دوره حتما برید ویدیوهای قبلی رو ببینید تا مفاهیمی که اونجا گفتیم براتون خوب مرور بشه و جا بیفته. گفتیم ویو مسئول تولید کردن اون فایل های رندر شده نهایی هستش، یعنی فایل HTML نهایی رو ویو درست میکنه. میریم به ویو سر میزنیم، میبینیم که از کلاس تمپلیت ویو ارث‌بری کرده و home.html رو ساخته و داره نشون میده. به جای تمپلیت ویو من میام از یه ویوی دیگه استفاده میکنم، لیست ویو. حالا ازش ارث‌بری میکنم و مدلم رو اینجا وارد میکنم. میگم from models import بکن message و میگم که این ویویی که ایجاد شده، این کلاس ویویی که ایجاد شده باید از یه مدل دیتاهاش رو بخونه. کدوم مدل؟ مدل مسیج. یه ذره تفسیرش کنیم برای خودمون. میگم که یه ویو بساز، از لیست ویو ارث‌بری بکنه. لیست ویو کمک میکنه تا من دیتا رو از دیتابیس بخونم. از کدوم تیبل دیتابیس بخونم؟ از مسیج. کجا ببرم نشون بدم؟ تو home.html. پس یه سری دیتا ها رو میفرسته توی home.html. حالا که توی home.html دیتا ها رو فرستاد و لیست مسیج های من رو فرستاد و من قراره نشون بدم، من باید یه کاری بکنم، یه حلقه فور روی این دیتا ها بزنم. حالا یه دونه مسیج بود یا 10 تا دیگه فرقی نمیکنه، حلقه رو همش تکرار میشه و دونه دونه بخونم و نشونشون بدم. چجوری جنگو این کار رو براتون انجام میده؟ میخوام فقط قشنگیای جنگو رو ببینید و همینه که جذابش میکنه. با استفاده از اون تمپلیتینگ لنگویجی که داره، من میتونم یه دونه حلقه فور اینجا بنویسم. میگم فور message in message underscore list و اینجا هم بیام حلقه فورم رو ببندم. حالا بگم بیا دیتا رو به من نشون بده. اینجا یه دونه unordered list باز میکنم و داخلش یه دونه li میذارم. اینجا چی میگم بهش؟ میگم از مسیجی که خوندی بیا فیلد تکستش رو به من نشون بده. یه ذره توضیح بدیم این چی شد. مسیج لیست تمام اون پیام هایی که ما قبلا سیو کردیم، حالا یکی باشه یا 10 تا یا بیشتر. چرا مسیج لیست؟ خب این قانونشه. آندرسکور لیست را که باید بنویسیم، این مسیج میشه اسم اون مدلمون. حالا اگه مدلمون بود پیج، این میشد پیج آندرسکور لیست یا هر چیز دیگه. این مسیج هم که خب میدونیم دیگه، مثلا توی حلقه‌های فور پایتون می نوشتیم که for i in range فلان. این آی میتونست x باشه، حالا من اسمش اینجا گذاشتم مسیج. پس این مسیج هر چیزی میتونه باشه. میگم که برو دونه دونه مسیجا رو بخون، هر مسیجی که خوندی بیا و اینجا نشونش بده. یه دونه ای هم جا انداختیم. بیا نشونش بده، فیلد تکستش رو برا من استخراج بکن. البته یه اشتباهی که اینجا من کردم این بود که این UL رو باید بیرون حلقه فور بذارم، چون UL که دیگه نباید تکرار بشه. یه دونه UL داریم و اون المان هاشه که باید تکرار بشه. پس UL رو اینجا می نویسم
حلقه فور رو هم میبرمش داخل، یه ایندنت بهش میدم و الان درست شد. چرا این کارو کردم؟ چون اون المان های داخلی باید تکرار بشن، خود اون لیست کلی که نباید تکرار بشه. اینا دیگه برمیگرده به بحثای HTML. اینم بیاریمش عقب که کدمون منظم بشه. حالا میریم و سر میزنیم به اینجا، رفرش میکنیم و میبینیم که چقدر قشنگ This is my first message داره نشونش میده. الان اگه من بیام خب نه جایی نمیخواد برم، بیام اینجا و مسیجمو عوض بکنم، بنویسم the second message خب و سیو بکنم، دیتابیس تغییر کرد دیگه. ببینید این دیتابیس، میایم توی مسیج میبینیم که دیتابیس داره تغییر میکنه. الان از دیتابیس میخونم و نشون میدم. میایم توی داکیومنت، ریلود میکنم. توی این فرایند ریلود رفت توی دیتابیس، اطلاعات رو فچ کرد، استخراج کرد، اوورد اینجا نشون داد. ببینید چقدر روند داره قشنگ انجام میشه. برگردیم اینجا، چطوری اتفاق افتاد؟ بیایم داخل فایل ویوز. وقتی که شما درخواستی رو به کاربر میدید یا درخواستی رو در واقع بهتر بگم به سرور میدید، بعد از اینکه از طریق URL شناساییش کرد میاد توی این ویو. توی ویو میگه که برو سراغ دیتابیس، اطلاعات رو بردار، برو داخل فایل home.html. میاد توی home.html. حالا میگیم که یه حلقه بزن روی اطلاعات و دونه دونه نشونشون بده. خب طبیعتا باید ترکیب HTML باشه و اون تمپلیتینگ لنگویج جذاب معروف جنگو. حالا تا این مرحله ما تونستیم دیتابیس رو بسازیم، باش کار بکنیم، دیتا توش سیو بکنیم و خیلی راحت این دیتا رو به کاربر به صورت داینامیک نشون بدیم، نه اینکه دیگه بخوایم بریم توی کدمون و کثیف کاری کنیم و دستکاریش بکنیم. این ویدیو هم تا همینجا کافیه. من همینجا نگهش میدارم. خودتون به اندازه‌ای که لازم دارید قسمت‌های مختلفش رو کار کنید، عیناً کد نویسی بکنید. مهمتر از اینکه صرفاً کدهایی که من می‌نویسم رو کپی بکنید، درک رونده. میخوام اینقدر انجامش بدید که دقیقاً توی ذهنتون حک بشه که الان از کدوم استپ به کدوم استپ میریم و به کدوم نتیجه میرسیم. این باید توی ذهنتون جا بیفته، وگرنه صرفاً کپی کردن این کدها شاید نیم ساعت ازتون وقت بگیره، ولی اگه نتونید روند رو دنبال بکنید خیلی سریع سردرگم میشید که اصلاً چی شد. پس به اندازه کافی تمرینش بکنید. حتما برای این ویدیو لایک بزنید. نظراتتون خیلی مهمه. سوالی اگه دارید حتما بپرسید. اینو خیلی کمک میکنه تا من دوره را متناسب با نیاز شما پیش ببرم. و گام بعدی حالا چیه؟ گام بعدی اینه که بیایم این صفحه رو یه خورده خوشگلش بکنیم و از این سبک زشت و نامنظم به یه ترتیب قشنگ درش بیاریم. در واقع من میخوام از فریمورک CSS معروف بوت استرپ حالا استفاده بکنم و یه خورده تمپلیتینگ خودمون رو ارتقا بدم و کیفیتش رو بالا ببرم. پس تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار. سلام به شما دوستان میکرولرنی عزیز، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من احسان عبداللهی هستم. خب دوستان، میریم سراغ ادامه ضبط دوره جنگو. همونطور که توی ویدیوی قبلی دیدید ما تونستیم با دیتابیسمون کار بکنیم، اطلاعات توش بنویسیم و اون اطلاعات رو بخونیم و اینجا به کاربر نمایش بدیم. گفتیم حالا میخوایم یه خورده کیفیت فرانت اند رو بالا ببریم و با استفاده از فریمورک محبوب بوت استرپ یه نمایش بهتری به کاربر توی اینجا داشته باشیم. حالا میخوایم ببینیم چطور من میتونم بوت استرپ رو به پروژم اضافه بکنم. بذارید بریم سراغ ساختار فایل، در واقع فایل های تمپلیتسمون. گفتیم ما یه فایل base.html داریم که اسکلت سایتمون اینجا هست و حالا فایل home.html که میاد از اون بیس ارث‌بری میکنه و دیگه نیاز نیست اینجا تمام اون ریزه‌کاری ها رو تکرار کنیم. پس جایی که شما باید بوت استرپ رو اضافه بکنید دقیقاً فایل base.html. اینجا تمام اون پیش نیازهای لازم رو بهش اضافه میکنیم و باعث میشه این بوت استرپ به کل سایتمون اعمال بشه. میایم اینجا و به سایت بوت استرپ سر میزنیم. بوت استرپ یه فریمورک CSS خیلی خیلی معروفه که به شما کمک میکنه
وبسایت های ریسپانسیو، موبایل فرندلی و با کیفیت و ظاهر خیلی قشنگ بسازید با سرعت بالا که طبیعتا دوباره یه تخصص بر خودش محسوب میشه و کسایی که توی فرانت اند کار میکنن اصلا دوره های بوت استرپ درست میکنن و خب مباحث خودش را داره که حالا نمیخوایم واردش بشیم. کافیه بیاید داخل سایت بوت استرپ و بیاید قسمت کویک استارت. وقتی که بیاید اینجا میبینید که یک بخشی وجود داره که اسکریپت و یه دونه لینک مربوط به بوت استرپ رو اینجا بهتون داده. ما در واقع میایم از CDN های بوت استرپ استفاده میکنیم، به جای اینکه بوت استرپ رو دانلود بکنیم روی سیستممون صرفا از CDNش استفاده میکنیم تا هر باری که میخواد کار بکنه بره دیتا رو بخونه و برای ما بیاره. این یک در واقع حالت خیلی سادهش هست. کافیه من این کد رو بیام کپی بکنم و برگردم بیام توی فایل base.html کلا به جای چیزایی که نوشته بودم اونو قرارش بدم. تنها کاری که لازمه بکنیم اینجا به جای این hello world که نیازش نداریم همون بلاک کانتنت رو اضافه بکنیم و اینجا هم end block content. خیلی خوب. میایم باز بالا به جای این قسمت تایتل که نوشته bootstrap demo می نویسیم message board، اون بورد نمایش مسیج. البته بهتره که بلاک کانتنتمون رو داخل یه دونه دیو بذاریم و کلاسش رو هم کلاس کانتینر قرار بدیم. این باعث میشه که کیفیت نمایش دیتامون بهتر باشه. خب اینها رو هم از اینجا بر میداریم و میاریم اینجا قرار. الان چه اتفاقی میفته؟ الان من از بوت استرپ دارم استفاده میکنم، محتوا رو میخوام داخل یک کانتینر نشون بدم و دیگه اون چیزی که توی هومم وجود داره از بوت استرپ ارث‌بری میکنه. همین الان صفحه رو رفرش بکنیم و ببینیم که چه اتفاقی میفته. تا همین الان میبینیم که کیفیت نمایش یه تغییری کرد. اولا وسط صفحه اومد به جای گوشه صفحه و اون فونت یه ذره بهبود پیدا کرد. حالا برای اینکه ما بتونیم توی این تغییرات بیشتری اعمال بکنیم و استایل جذابتری بهش بدیم، واضحه که باید بیایم و داخل فایل home.html اینجا المان‌هایی اضافه بکنیم، کلاس‌هایی اضافه بکنیم تا کار بکنه. من الان نمیخوام بوت استرپ درس بدم و شروع بکنم اینجا اون کارا رو انجام دادن. میخوام کار رو برای شما ساده بکنم چون ممکنه اصلا بک‌گراند یا پیشینه بوت استرپ یا فرانت خیلی نداشته باشید و به جای اون از یه چنین سایتی استفاده میکنم. میتونید به این سایت سر بزنید و بیاید پایین میبینید که دموها و امکانات خیلی زیادی به صورت آماده براتون فراهم کرده و ما میتونیم ازش استفاده بکنیم. برای مثال من روی این نمونه کلیک میکنم و میبینید که انواع نوبارها، انواع دکمه ها، انواع متن ها، هدینگ ها وجود داره و شما فقط تنها کاری که لازمه بکنید اینه که کدش رو بردارید و به پروژهتون اضافه بکنید. دقت بکنید که وقتی دارید بک اند کار میکنید در همین حد آشنایی با فرانت اند خیلی بهتون کمک میکنه تا یه خروجی بهتری بتونید از کارتون ببینید و طبیعتا تیم فرانت اند میتونه کارهای نهایی رو خودش پیش ببره. من مثلا میگم که این هدر جالبیه، یه هدر اولا به پروژم اضافه میکنم، هرچند که هیچ کدوم از اینا فعلا قرار نیست کار بکنه. اگه روی کدش کلیک بکنم میبینید که یک چنین کدی را داخل تگ نو برا من گذاشته. کپیش میکنم و میام اینجا، چون قراره همه جا نشونش بده و نه فقط توی فایل home.html و طبیعتا ما فایل زیادی خواهیم ساخت در آینده، پس میرم به بیس و قبل از این دیو کانتینر میام یه در واقع هدر اینجا اضافه میکنم و تمام در واقع محتویات نوبارم رو اینجا پیستش میکنم. این کاری بود که به صورت حالا اضافه تر من اینجا انجام دادم. الان اگه بیایم به پروژه سر بزنیم و یه رفرش بکنیم میبینیم که اولا یه دونه نوبار که شامل سرچ و نمایش منوها هست داره اینجا به من نشون میده و خب این جذابیت پروژه‌ام رو بالا میبره.
یه کار دیگه باز من میخوام انجام بدم، اونم اینه که این اطلاعاتی که اینجا داره به این صورت نمایش داده میشه رو یه ذره جذابترش بکنم و شیوه نمایش بهتری بهش بدم. پس میام اینجا میگردم و میبینم که چه چیزی برا من وجود داره، از چی استفاده بکنم بهتره. خب مثلا توی فرم ها که قطعا چیزی به درد من نمیخوره، یا من از تیبل نمیخوام استفاده کنم. اگه از تیبل بخوام استفاده بکنم میتونم بیام این کد تیبل رو کپی بکنم و اون چیزایش که نیازه رو استفاده بکنم. طبیعتا این چیزایی که میبینید تکرار شده، اگه یه دونش رو بردارید توی اون حلقه فور بذارید براتون خیلی راحت تکرار میکنید، نیاز به این همه تکرار ما نداریم. میایم پایین ببینیم چی دیگه هست که شاید به درد ما بخوره. این آلرت ها بد نیستن، شاید بشه ازشون استفاده کرد. من بعضیشو دیگه وارد نمیشم، خودتون برید و انقدر باش بازی بکنید تا یه چیز خوبی بتونید ازش در بیارید. اون چیزی که الان چشمو گرفته مثلا این لیست گروپ ها هستن، به نظر جذاب میاد، بج داره، یا حتی این نمونه، این هم میتونه چیز جذابی باشه و یا حتی میتونیم سراغ این کارت ها هم بریم ازشون استفاده کنیم. حالا من بیام یه دونه از این لیست گروپ هایی که یه ذره جذابتر هست رو بردارم. برای مثال مورد دوم رو برمیدارم که خب حالا سلیقه‌ای به حساب میاد. اینو من کپیش میکنم و این بار میام داخل فایل home.html، چون فقط میخوام راجع به این قسمت اعمال بشه. ببینیم باید چی کار کرد. خب دیو اصلی یه لیست گروپ داره و یه سری لینک ها هستن که اینجا داره تکرار میشه. این مورد اول اکتیوه و این مورد بعدی حالت معمولی داره، این یکی هم دیسیبل. خب اینو که من دیلیتش بکنم، دیسیبل نمیخوام، این اکتیو هم نیازی ندارم بهش، همین یه دونه برای من میتونه کافی باشه. خب پس دیگه اون UL رو نیاز نیست داشته باشم، میتونم حلقه فور رو بیارم و اینجا بذارم تا این لینک رو برای من شروع بکنه به تکرار کردن. پیستش میکنم، اینا هم یه ایندنت بهش میدم و اینجا باید حلقه فورم رو ببندمش. پس end for رو اینجا می نویسم و دیگه اون بالا اون مسیج تکسته که باید برش دارم. پس اینا رو کلا پاک میکنم چون نیازی بهشون نیست. لینک که خب نداریم، همین هشتگ باشه. این کلاس هم بهش دست نمیزنیم. اینجا جاییه که من باید بیام اضافه بکنم. پس آکولات باز و بسته مسیج دات تکست. خب ظاهرا کاری که نیاز داشتیم تکمیله. حالا بریم و ببینیم نتیجه کارمون چی میشه. رفرش میکنم. بله، حالا میبینید که نتیجه جذابتر شد و هر کدوم از پیام هایی را که در واقع شما دارید داره بهتر بهتون نشون میده. خب همونطور که میبینید الان کیفیت اون خروجی که به ما داره نمایش میده خیلی بالاتر رفته و ما حالا اگه بخوایم صفحه رو دسته‌بندی کنیم، استایل بکنیم، سایدبار، مین کانتنت، هدر و غیره توش تعریف بکنیم، خیلی دیگه دستمون بازتره. هر موقع خواستیم میریم سراغ بوت استرپ، یه تغییراتی اعمال میکنیم و طبق نیاز خودمون میچینیمش. حالا بذارید این مسیج رو هم من پاک بکنم که پاک شدنش رو هم ببینیم. یه سری بزنیم به پنل ادمینمون و داخل مسیج ها من بیام مسیج اولی رو که بود دیلیت بکنم. میگه مطمئن هستی؟ میگم بله و میریم به صفحه اصلی خودمون. حالا میبینید که فقط یه دونه رو داره اینجا نشون میده. حالا یه کار نهایی مونده که باید تکمیل بکنیم، اونم بحث ورژن کنترل یا گیته. پس من یه گیت استاتوس میگیرم، به من میگه چه فایل هایی تغییر کرده و من اونها رو اد میکنم و گیت کامیت میکنم با message board is ready. بسیار عالی. حالا اگه استاتوس بگیریم میبینید که دیگه همه چیز عالیه و تکمیل شده. و گام نهایی که وجود داره اگه اینجا رو نگاه بکنید میگه که یه کامیت داری که میتونی بفرستیش بالا.
خب الان به صورت کامل سینک شد و ورژن جدید پروژه رو برای من فرستاد بالا و الان توی گیت هاب دیگه موجوده. همیشه وقتی تا یک مرحله رفتید جلو، به یک ثباتی رسید پروژه، کامیتش بکنید و پوشش بکنید توی گیت هاب تا ورژن جدید پروژهتون رو همیشه داشته باشید. بسیار عالی. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه. لایک یادتون نره و توی کانال اگه جدید هستید سابسکرایب بکنید. اگه نظر یا سوالی هم دارید حتما توی قسمت کامنت ها بپرسید. توی ویدیوی بعدی میبینمتون.